خیلی خوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز و گرامی، البته سالهای قبل در شبهای رمضانی برنامه‌های مخصوص و اینچنین برنامه‌های ویژه رمضانی هم داشتیم، ولی چند سال است که تنها در روزها این برنامه‌های پخش مستقیم را انجام می‌دهیم و به خاطر تجربه یا اینکه در نظرسنجی که گذاشته بودیم تقریبا 70% مردم یعنی نظر به برگزار کردن برنامه منبر مهاجر در روز بود و 30% آنها میخواستند که برنامه در شب برگزار شود و نظر به آن 30% که نظری خود را داشتند در مورد اینکه شب برگزار شود، خب امروز هم برنامه منبر مهاجر را پس از نماز تراویح در این شب رمضانی انشاءالله که تقدیمتان میکنیم، ولی روزهای چهارشنبه انشاءالله که در همون ساعت مقرره خودش برنامه منبر مهاجر ادامه پیدا میکنه، چنانه که در روز بود قبل هم به همون شکل انشاءالله که ادامه پیدا میکنه. خب بیننده عزیز گرامی، چنانه که برنامه گذاشته ایم و زیر عنوان یعنی یک سرنوشت تکراری SS، یعنی که قمچیبه که دیگر می شود یا نه، منظور از وضعیت و حالتی که در کشور همسایه ما و شما قرقیزستان ادامه دارد و این یک تندنسی طول و مدار تاریخ است که هر یک قدرتمند دیگر نمیخواهد که یک نفر به مثل خودش و به مانند خودش باشد. حتی الله سبحانه و تعالی در قرآن هم ذکر کرده است که اگر در زمین دو خدا می بود پس زمین فساد می شد، ولی در این وجود هستی ما تنها الله سبحانه و تعالی است که خالق و رازق و دارنده این کون و این جهان و معبودی بر حق جز او ما نداریم و تنها یک اله داریم که او را می پرستیم و عبادت می نماییم. ولی وضعیت و حالت قدرت نما و ملیک و پادشاه یا پرزیدنتانی کنونی که در دنیا وجود دارند دقیقاً می توانیم بازگو نماییم که برای رسیدن به قدرت از تمام راه ها استفاده می برند و بهترین رفیق ها حتی هستند در زندان یک جای می نشینند، ولی پس از برآمدن هزار خدمت هم برای ایشان کرده شود، ولی باز هم آنها یعنی که چیکار میکنند، نمی خواهند که هیچ کسی دیگری هم مانند و هم مثل آنها باشد و سخن آنها رد کرده شود و یا اینکه در هر کجای دیگر غیر از نام او یا نام آنها نام افراد دیگری گرفته شود. البته این با قضیه تاجیکستان اصلا یگان ارتباط ندارد، منظور از نام کسی دیگری گرفته شود، چون که الکی از سال یعنی که همون 2005 6 7 دیگر به این طرف دیگر نام کسی در تاجیکستان گرفته نمیشد که از سال 2010 به این طرف دیگر کاملا تمام قدرت زیر اداره و تصرف رحمانوف بود که بالاخره پس از انتخابات سال 2010 پارلمانی دیدیم که چه حادثات انجام گرفت. بله. خب واقعا هم امروزها در عالم وضعیت‌های گوناگون روبرا هست و حالت‌های را ما روبرو می‌گردیم و می‌بینیم که دیگر در مدار تاریخ و طول تاریخ ما چنین حادثات را افرادی که از تاریخ آگاهی دارند می‌دانند که یعنی حتی برادر را می‌کشد برای قدرت و فرزند پدر را می‌کشد برای قدرت. گاه هم یک تجربه های تلخی از کشتن پدر و فرزند هم ما دیده ایم که اگرچند در حالت پیری هم باشند ولی نمیخواهند که در همان حالت پیری هم قدرت به فرزندش رسد، یا اینکه شفقایی که در اطراف اون پادشاه هستند یعنی براش گپای بد میارند تا اینکه منجر به کشته شدن فرزندهاشون هم شده است. خب دیگر ولی امروز منظوری ما و برنامه‌ای که امروز گذاشته ایم، البته من حدود یک هفته زیاد شد
در قضیه اس اس یتیموف کوفتن و که در کجا هست، چنانه که در قضیه رحمانوف هم دیاتون باشد ما خیلی جستجو می نمودیم که در کجا چیکار کرده است، کجا رفته است، چین رفته است و حتی خود همون یعنی که چاپلوس ها هم وقتی که گویا سر کله رحمانوف از گونه از کجای پیدا شد، حتی همون سفر ژاپن رحمانوف رو با چین اشتباه گرفته و در شبکه‌های اجتماعی گذاشته بودن. حتی خود همون چاپلوس هم دیگر نمیدونستن که بگن رحمانوف در کجا است. بیچاره رحمانوف گم کرده بودن و حالا هم گم است، لعنت کرده الله. ولی مهم یعنی که به همین شکل و دیدیم که چی گونه آوازه ها در نبودن رحمانوف بود. یک بعضی ها حتی آوازه کردن که اون با عمره رفته است، رحمانوف در عمره است. حتی بعضی از رسانه ها هم اعلان کرده بودند که گویا پس از البته ظهور رحمانوف که رحمانوف گویا در عمره بوده است، او گویا نمیخواست است که این سفر شا کسی بداند. رحمانوف هیچ کاری نکرده است، حتی برای کشودن حاجت خانه هم به وسایل اخبار عامه و رکلام نیاز دارد. رحمانوف که با عمره کند ای پشتی او تلکامera نباشد، این دیگان قاموس زندگی رحمانوف مطابقت نمیکند و هر نفری که چنین گپی میگوید یا او رحمانوف نمیشناسد یا اینکه او نمیداند که در مورد چی کسی صحبت دارد. بعضی از رسانه ها حتی دیگر رسانه های فارسی هم گویا که رحمانوف عمره رفته باشه و این سفرش گویا کسی نفهمید. رحمانوف وضعیتش تر به تر به او نده عمره برای رحمانوف تماما در فکر یگان جا رفتن نیست، در فکری چگونه یعنی که جان بخره، چگونه به خاطر ظلم کردن ملت تاجیک چگونه اوکالهای مرگنافی استفاده برد تا اینکه بازم این ملت ظلم و ستمش بیشتر انجام بده. رحمانوف هیچ وقت در صدد رفتن یعنی که عمره نیست. اگر همون یعنی که این گپی از نگاهی بعضی از مردم میگن اگر میشد و کار خداوند و همون کعبه که بهترین بقاع ارض است در گلستان می آوردن، اگر رحمانوف تا اون گلستان کعبه را زیارت نمی رفت، ولی کجا رود که به سعودی رود به خاطر زیارت یعنی که کعبه. و رحمانوف تا امروز هیچ وقت حج هم کردگی نیست. بعضیا بسیار هم اشتباه میکنن در مورد رحمانوف با همون مبلغ و با همون پولهایی که دارد اگر چنده یعنی او اگر حج نکند رحمانوف یعنی که وضعیت و زندگی او خیلی بد است، چون که یعنی که اون باید که حج کند، باید که اگر مسلمان باشد این فریضه یعنی که این رکن پنجم اسلام حتما رعایت کند ولی حج کند. ولی رحمانوف فقط عمره کردگی در یگان سفری به سعودی داشته است، رفته است همون خانه کعبه یعنی که یک طواف کرده است، سعی بین صفا و مروه اومده سرش یک مفتی یگان کس یک قیچی زده است قط سلیمان دولتوف ابراد اومده است در رکعت نماز خونده است، برآمده صورت گرفته است چند خط تمام. ممکن است اویلش کرده باشند ولی خود رحمانوف حج نکرده است تا امروز. در این مدت 35 ساله که در قدرت است رحمانوف هیچگاه حج نکرده است. رحمانوف همه وقت چند بار عمره کردگی است و اون هم عمره که میتواند انسان در 2 ساعت عمرش انجام بده یا در 3 ساعت زیاد اگر چکند. خوب باز اینها که ویپ هستند امکان تیز انجام دادن همون عمل هایی که عمره اگه کار زیاد مشکل نیست، همون احرام بستن و رفتن یعنی که سعی بین صفا و مروه کردن، منظور طواف کعبه کردن، سعی بین صفا و مروه کردن، قیچی کردن سر یا که تقصیر یا که حلق، خلاص دیگر با همین می شود حلال و عمره او انجام داده شده است. و همون خاطر یعنی که رحمانوف هیچ وقت حج نکرده است و این خبرهایی که در اطراف اون چرخ می زدن این یک خبرهای دروغ بود که خیلی بود نشر می شدن. و باز هم الحمدلله که ما همه آنچه که بود برای ملت و مردمون بازگو کردیم تا اینکه مبادا فریب این فریفته هایی که سخنانی که رسانه ها میگویند فریفته اونها نشوند. خب اکنون موضوع امروزه ما در مورد یتیموف است. چرا؟ چون که همون غیب زدن رحمانوف هم در موردش ما صحبت کرده بودیم که میگویند که عمره رفته است، به همون خاطر من شرح این قضیه را کردم. اکنون در قضیه یتیموف حدود 6 تا ورسیه وجود دارد و من همه این ورسیه را البته قبول ندارم، ولی یک هفته اخیر زیاد من در مورد یتیموف بازخواست و پرسش
و از خود مقامات امنیتی و قدرتی و افرادی که نزدیک به عائله هستند، نزدیک به رستم هستند، نزدیک به کروگ رستم هستند، نزدیک به کروگ شاهرخ هستند، نزدیک به کروگ خورشید میرزایف هستند، نزدیک به کروگ جورایف ها هستند. یعنی که افراد زیادی هستند که در این کروگ ها هستند و نزدیک به دامادهای رحمانوف. البته من نام نمیگیرم چون که افراد برادران زیادی خاصتا 2 روز شد، یعنی که همین 2 روز اخیر بعضی از برادران از کروگای نزدیکی دامادهای رحمانوف نشسته، حتی تلفن در دستش نشان داد اینا دیدیش حضرت فقط گپ نزد. گفتم خلاص فهمیدم این هاشنی در گوش موندگی نشانشون داده است. منظور چی؟ منظور اینا یعنی که برادرانی که در داخل عائله و در داخل خانواده هستند و معلومات های زیادی را برای ما الحمدلله با هر شکل گونه‌ای میرسانند. ولی اون چیزی که ما نمیتونیم معلومات گرفته، ما هیچ وقت یعنی که ادعای دانستن اون نکردیم و ما یعنی ندانستن اون چیزی که هست ما را از یعنی که بوریز بودنمون یعنی که ساقط نمیکند. ما اون چیزی که دقیق میتونیم فهمیده از اون گپ میزنیم و اون چیزی که نمیتونیم فهمیده میگیم تا به حال این مسئله را ما نفهمیدیم و روش کار داریم. و قضیه یتیموف یکی از ورسیه هاش همین است که دیگر از ماه دکبر کاملا از تمامی یعنی که چارچوبی یعنی همون جایی که رحمانوف قرار دارد، جایگاهی که کمیته دولتی امنیت ملی قرار دارد و باید یکی از وظیفه های مهم اداره دولت و نظارت امنیت دولت بر دوش است، اس یتیموف در این قضیه کاملا دیگر یعنی که نیست و بعضی ها اینا میزنند به چند حادثات دیگر مربوطش میدونند. حتی در 7 مجلسی بزرگی که صورت گرفت، البته از ماه دکبر 7 مجلسی بزرگی که رسانه‌ای شد، یعنی گپ میزنند در 7 مجلس یتیموف حضور نداشت و ماهی نهایت اکتبر و نوامبر در اینها وجود داشت، ولی پس از اون دیگر اصلا یتیموف در مظهر عام دیده نشده است. این قضیه یک قضیه. و قضیه دیگری که است مربوطش میدونن به بعضی از اسرار رستم و شاهرخ و همین کروگ رستم که خیلی وضعیتش بزیب کردگی بودن و در ارست قرار دارد، در زندانی که یعنی حتی زن و فرزندش پیشش رفتن یعنی باید در حضور افراد معینی باشند تا با اونها صحبت کند. خب این دویم ورسیش. ورسیه سیمش چنانه که گفتیم در طبابت است در آلمان، یعنی که طبابت بیماری میگیرد که خداوند بیماریش بیشتر اوج دهد و خداوند هر چه تستر این منغه هلاک کند تا اینکه این ملت و مردم از دست و جبر این ظالمی بدگوهری به ایمانی بدین، واقعا این یک انسانی بدین به ایمان اصلا به اسلام اعتقاد ندارد. ما بارها از افرادی که با او ششتن از نزدیک صحبت کردن، تحقیر دین، تحقیر اسلام آشکارا از زبانش یعنی که برآمدگی است و این یگان گپی از پیش خودم را گفته است همینه. یعنی برادرانی که با او ششتن و صحبت کردن و افراد دیگری که از قبل یعنی که من از اون سال 2013 14 و این طرف که افراد با او صحبت کردن و از نزدیک دیدنش یعنی که صحبت داشتم تا شخصیتی کلی یعنی اس یتیموفی مخوفه بیشتر آگاه شیم و بفهمیم که چی شخصیت است و چی گونه. اگر البته ما از پدرش معلومات داریم، از معلم ستار، از مادرش معلومات داریم، از معلمه یعنی که چی کارها میکردن، چی بودن در یعنی که تغل چی کارها کرد، چی گپا شد، از دادرش جمشید، از دادرش یعنی عبدالمومین، از تمام اینو، از تقایهاش، از نزدیکاش، تمام اینو معلومات های زیاده در دست ما هست و ما برنامه ها تقدیم نمودیم در این قضیه ها که یعنی یگان گپی بجایی و جوگایی نیست که ما در این قضیه صحبت نکنیم و یا اینکه شما نفهمیده باشید. اگر شما بیننده واقعی اصلاح باشید پس میفهمید که ما همیشه در مورد یتیموف یکی از شخصای منفور این ملت که مسجد بست، عالم زندانی کرد، حافظ قرآن کشت، تهمت کرد، از بیرون کشور چقدر استردادها صورت گرفت، همه این کارها محض توسط همین اس یتیموفی مخوف صورت گرفت و چقدر توطئه ها در داخل کشور و بر علیه حزب نهضت اسلامی تاجیکستان و بر علیه مخالفین دیگر، بر علیه گروه های سیاسی که در داخل کشور بودن و حتی در خارج کشور چگونه یعنی دیاسپورا هایی که مربوط به حکومت نبودند و چقدر یعنی که بدخشانی های زیاد
از دست یتیموف یعنی کشته شدن، زندانی شدن، تهدید شدن. حالا هم مردم بدخشان توسط یعنی اس یتیموف با بدترین وضعیت گرفتار هستند و یعنی مردم در حالت خیلی تنگنا قرار دادند. از جنایات یتیموف ما اگر ساعت ها صحبت کنیم در این مدت از سال 2011 با این طرف، شما فکر کنید که از 11 تا 2021 10 سال، از 21 تا حاضر، یعنی که یک بار خودتون فکر کنید که تقریبا یعنی 3 دوره که یک انسان میتواند باشد رئیسیش به پایان رسیدگی 3 تا 5 ساله تمام شد. 3-5 ساله یتیموف تمام شد، باید دیگر یعنی که یتیموف عوض شود. البته همین ماه سپتامبر 3-5 ساله که 15 سال می شود یعنی که تمام شدگی است. باید یتیموف اصلا از وظیفه رود دیگر، یعنی که امکان ندارد که یک نفر با اینقدر قدامت زیاد در یعنی که یک وظیفه رئیس کمیته دولتی امنیت ملی باز هم تکیه بزند و بیستد. این هم از خدمت‌های متقابلی که برای امام رحمانوف انجام داده است. واقعا به رحمانوف خدمت کردگی است، ولی در آخر میخوان وقت رنگ یک پریزراتیو استفادهش بران پرتوینش انا همه وقت جان تنگی کرده است که آخر یعنی که من این قدر خدمت کردم، بازی دین جنگ کردم، ملا کشتم، عالم اسلام زندانی کردم، هر یک نفر سخن میگفت بردم با هر راه اونا اتهام تهمتش کردم، زندانیش کردم. چقدر یعنی که زیایی این ملت. از دیگر نمونه گیریم از بیچاره شاکر جان حکیموف، ببینید که یگان گناه ندارد یک عالم، از زنها، از مادران، از نویسنده، از عالما، چقدر مردم بیگناه یعنی که استاد عبدالقادر رستم و یعنی که رئیس چیزی سینا بود که یعنی بیمارستان سینا، یعنی همه همین ها اینا یکی از چیزهای عادی شخصیت اونها رسانه‌ای نیست. چنین افراد خیلی زیاد یعنی که کشته شده، زندانی شده، تهمت شده، استرداد شده. خیلی واقعا هم این مردم و این ملت با بدترین وضعیت و حالت این یتیم و مخوف آورده رسانید. خب ورسیه های گفتیم اولینش یعنی که از زندان خانگی هست و امکانی زیاد صحبت کردن بیرون برآمدن ندارد، یعنی که چون بسیاری از کارها خوب دیگر بعضی از گپ‌های دیگر هم هست که انشاءالله در ساعتش حتما براتون بیان میکنیم. یک تا دیومش در قضیه این که خب در آلمان قرار دارد، در طبابت و یعنی که برادرانی که اون دیدند خب برای ما در این قضیه صحبت کردند که ما اون دیدیم و قضیه های دیگری هم در مورد اس یتیموف با بعضی از حالت‌های میگم که یک 6 ورسیه های گوناگون وجود دارد که یتیموف با این یعنی که حالت ها گرفتار است و انتظار یعنی که با وقوع آمدن همین سناریوها هست. ولی برای چی محض ما امروز در قضیه یتیموف گفتیم که یعنی آیا همون سرنوشتی که یعنی که قمچی بک تشیف یکی از افرادی که با یعنی که پرزیدنت امروزه قرقیزستان یعنی چیکار کرد، به قدرت رسیدند و سروزیر یعنی که منظور از معاونیت سروزیر تو اینکه آمده رسیده به رئیس کمیته امنیت ملی گکنبه یعنی که قرقیزستان، اینو همش دلالت بر آن میکند که یعنی وجودی افراد دیگری را اینها نمیخواهند. نخواستنشون به علتهای گوناگون البته وجود دارد و اگر شما قضیه فیلم اخیر صادر جعفروف اگر دیده باشید میدونید که هر دوش در اون فیلمی یعنی که 1 ساعت بیشتر است، یعنی که اگر من حدود 1 ساعت تماشا کردم همون فیلمی که برای صادر جعفروف یعنی که برآمدگی از پرزیدنت قرقیزستان، یعنی میبینید که در اونجا قمچیبک تاشیوف چگونه کارهای انجام میده، صحبت میکنه چگونه جانبداری و همه اینها. ولی بازم به خاطر که امکان جانبدارهای اون بیشتر شدن و در مورد سروک پرزیدنتی که آوردنش یعنی که با 5 ساله 2 تا 5 سالش کردن و این سروک پرزیدنتی از سال 2021 از ینور یعنی که میگفتن که سال 2027 باید که صادر جعفروف از پرزیدنتی باید که انتخابات پرزیدنتی دیگر شود، ولی نه با همین گویا که
پرزیدنتی دوم باره دیگر شروع شد، دیگر نیاز به اون دوره نیست و خلاص دیگر به همین شکل کار ادامه دارد. ولی جانبداران توشیوف منظور از همین کارهایی که میخواستند که سال 2027 این شود تا اینکه یعنی که قمشیبک توشیوف باید پرزیدنت شود، چون اینها خیلی که امالی رحمانوف با محمد سعید عبیداللهیف یک جایه در اداره قدرت اگر دقت داده باشید، یعنی که من پرزیدنتم بعد ما حتما تو میشه عبیداللهیف میگفت و اگر وظیفه که به عبیداللهیف داشت چی از رئیس شهر دوشنبه و رئیس مجلس عالی منظور دیدید که فعلا رستم یعنی که جای عبیداللهیف گرفته است نفر دوم، ولی عبیداللهیف در کنش یه شته زده شد و لااقل یعنی صادق جعفرов با جورش میگه ولی رحمانوف نه جورش میگه اکای بنیش میگه برا دیخ که کروچ کار برد ندارم یکون گپ نیست تده یکون وظیفه پذیفه نیست دیگه برا دم بگی. یعنی اینا همش دلالت بر چی میکنه؟ دلالت بر کیدت سیاسی و دقیقاً همون کاری که امام علی رحمانوف محمد سعید عبیداللهیف در طول خوب سالهای زیاد همراهش بود و کیدتش کرد و یعنی که صادق جعفرов هم تشریفاً همون خیلی کیدت کرد و دیگر تمام گفت به سیاست بر نمیگردید، فقط رفیق منی. من رفیقی را چکارش کنم؟ گفتی که وقتی که من این قدر همراه تو بودم اصلا در بقوت کردن گکنبه خود همین صادق جعفرov تشریف فرمان های دودگی که باید با قوت شود کمیته دولتی امنیتی ملی گکنبه، ولی وقتی با قوت کرد دیگر دلیل های زیادی با وجود آمدن که گوش مو در کیوسکا حتی میره یعنی که او دستورینی که گکنبه را نشون میتیه و مردم از ظلم کردن و چقدر افرادی که حتی با توشیوف بودن، منظور از تیم توشیوف بودن، چی از وزیر چی میگن وزیر تندرستی، چی از مثلا وزارت های دیگری که در همین 2 روز اخیر حتی از منصب هاشون برکنار شدن، از وظیفه هاشون گرفته شدن، مندت های دیپوتاتیشون بیکار کرده شد. یعنی همه اینها بازم دلالت بر همون چی میکنند؟ بر همون کروگی یعنی که تشریف بودن. حدود 400 نفر از افرادی که در کمیته دولتی امنیتی ملی قرقیزستان بودند و با شمول وزیران و افرادی که در مقامات های گوناگونی که کار میکردن سرحدات ایواز کرد، گرفت یعنی که عموم مثلا وزیر تندرستی را از کار بیکار کرد و در وزیر فرهنگ و وزیرهای دیگری که خوب در دوره حتی کروپسی هم که از توشیوف بود اونم زیر سوال یعنی که مندت و کاری که کرد هست و 400 نفر از افرادی که در مقامات گوناگون ولایت ها و ناحیه های یعنی که قرقیزستان قرار داشتند کاملا از مقام هاشون سبکدوش و برکنار شدند و افراد زیادی دیگری که در گروه های مخصوصی یعنی کمیته دولتی امنیتی ملی قرقیزستان بودند در بازداشتگاه قرار دارند، در بازداشتگاه تا اینکه مورد جزا یعنی که برای اونها تطبیق شود. چرا؟ چون که اونها گویا گروه های یعنی اپیگی جنایتکار هستند و دقیقاً همین حالت هم یعنی که برای چی من این حالت از قرقیزستان نقل دارم تا اینکه یعنی یک پنده برای یتیموف باشد یا که میدونه البته خودش، ولی بازم بیشتر میخوام تا اینکه زندگیش سیاه‌تر کنم، پلیده مخوف یتیموف مخوف مادر به خطر رفته، یعنی زندگیش با یعنی که رعب و ترس در دل او بیشتر چوکنیم تا اینکه بیشتر بفهمه انا قدر خدمت کردی، انا آدم کشتی در نوم تو سپیسات شد در تاریخ این ملت، یک قاتل، یک یعنی که پلید، یک کثیف، یک یعنی که مخوف تو ثبت میشه. مورخان این ملت هم این جنایتایی که رحمانوف هر کجا جنایت کرد همراه او تو و رمضان رحیمزاده در قتل، در کشتار، در زندان کنی، در توطئه هم اینها هر سه شما هستید. ولی یتیموف نامش بیشتر در عذاب دادن و اذیت و آزار یعنی علمای دین و آنانی که مربوط به مسلمانان این ملت هستند یعنی بیشتر دست دارد. خب اکنون امروزها چنانه که از مقامات امنیتی از کشور برای ما معلومات های جدی در قضیه افرادی که خب کمیته دولتی امنیتی ملی کاملا در 15 سال دیگر اجریق وار ریشه دموندگی رحمانوف یعنی یتیموف در
با این ملت، با این یعنی که اونایی که کار میکنن در داخل کمیته دولتی امنیت ملی همچون یا آخرشه کردگیان و افراد زیادی را از خودش موندگی است. از فرخار، از افراد زیادی دیگر شخلی که خودش میگفته است، از خوجند موندن در کار، از پامیر موندن در کار. اینا بسیار اطاعت خوب بود میکنن. اگر بتونی که یعنی که با اونا خوب کار کنی، یعنی که خوب با بچهای جوان هستن، حتی تربیت کردن بچهای بگه تا از 16 17 ساله بچه‌ای که هستن همونها را تربیت کرده 4 5 سال، یعنی که در مقام های گوناگون از یتیم خانه ها، گویا افرادی که یعنی که پدر مادر ندارن، اونها همش فرزندان یتیم، یعنی که به مقام ها اونها را ماندگی است. اولین کاری که برای اونها آموختند نه دین داشتن نه ایمان داشتن، یعنی اونها را کاملا از فطرت بیرون کردن. منظور از فطرتی که الله سبحانه و تعالی برای هر یک انسان فطرت اساسی، یعنی که هر یک انسان است یتیم و مقامات امنیتی اول، یعنی که حتی شنونه که در برنامه‌های نامه‌ها از ناحیه‌ها برای شما افرادی که از کمیته دولتی امنیت ملی فرار کردن و دیگر در اونجا نخواستن که مانند کار کنن، محض عن همین روحیه‌های ضد دینی و برنامه‌های ضد دینی اونها هست. یعنی اگر معلم یا اس یتیم برای شما فرمان کنه، منظور اگر وطن که پدر تا بر زندان که تو دیگه حق نداری که نبگوی، تو باید برای پدر تا زندان کنی، برای وطن و ملت و دولت. کو رحمانوف بگه برای وطن رستم بر زندان که میکنه، زندان نمیکنه. کو امام علی را بپرسه که برای وطن میتونی آزاده را یعنی که برای زندان کنی، نمیکنه. برای وطن میخوای میتونی جمال الدین نورعلیف برای زندان کنی، شوی آزاده را نمیتونی، نمیکنه. نمیتونی نمیتونه که نمیکنه. یکی تو باید اوتا زندان کنی برای رحمانوف یگان با بچه‌ش دامادش یگان، یعنی که حتی شپیلی ویلی میکردگی دخترش، یعنی که شهباز رجب زاده را برای میلیون های زیدگیش یگان گپش نگفت. همین عقلتون کار فرم امنیتی ها وقتی که شما را میگن که برای وطن، دولت و ملت اگر برای شما فرمان شود که پدرتون را زندان کنید، شما باید نه نگویید. ولی همین سوال خودت باید به خودت بتی. این سوالات بتی اگر ترمه پرنان همین سوال به خودت بتی: آیا امام علی رحمانوف به خاطر همین دولت و ملت زایر جایره دامادش که ملت به بدترین وضعیت آورده است رسانده است، به این قدر مواد گرین فروشی، چی تاجیک چی خارجی چی ازبک چی قرغیز چی روس به مواد مخدر فروشیش، آیا او میتونه که یعنی که برای دولت و ملت بر زندان شونه که نمیکنش؟ آیا شمس الله صاحب و به صاحب دامادش میتونه که بر زندان کنه شوی یعنی که رخشانه را سفیر تاجیکستان در بریتانیا کبیره، آیا میتونه که بگیره بر زندان شونه؟ نمیکنش. برای چی؟ برای اینکه اون داماد نمیتونهش کرده، یعنی میتونه کرده ولی نمیکنش. برای دولت و ملت برای او مهم نیست، ولی برای تو مهم است. ولی در اینجا بار دیگر میگم دولت و ملت اصلا وجود ندارد برای رحمانوف تنها عائله دارد و برای عائله رحمانوف تو باید هر یک فرمانی را انجام بدی. ولی عائله رحمانوف نه وطن است، نه ملت است، نه دولت است، نه یگان چیز نیست. عائله رحمانوف یا عائله رحمانوف است، یا عائله پلیدی کثیفی پدرنعلتی، عائله ملعونه که بدبخترین عائله در تاجیکستان است. برای همون تو باید پدر تا زندان کنی، برادر تا زندان کنی، با وحشانیت بیاری، مردم زیر یعنی که ستم قرار بدی. برای همین عائله رحمانوف حتی اگر فرمان شود که پدر تا بر زندان کنی، تو باید زندان کنی. درست. خوب همین قدر مصیبت ها بالای همین ملت آورد، یعنی که برای رحمانوف خدمت های کم نکرد یتیموف. الله شاهد از خدمتی که اس یتیموف برای بقای قدرت رحمانوف در طول این مدت 15-16 سالی که انجام داد و قبل از اونم در دیگر معنی که وظیفه ها همچون یعنی که سفیر یا اینکه کنسول یا اینکه در سفارت ها و ملحق های سفاری انجام کار کرد که خدمت های طولانی است که از دوران شوروی کار در آمد، ولی برای رحمانوف خدمت های کم نکرد. ولی بالاخره دیگر خدمت هاش مهم نیست و باید که اون به ضرر گردانده شود. و این باید برای تمامی مقامداران، چی رمضان رحیمزاده، چی رجب علی رحمان علی، چی رئیس امنیت، حق رئیس امنیت میتونه که یگان گپ نگه، برای که او قدای یعنی که رئیس سرحدات، منظورم قدای چون خسری سامانه خورا که دیگه هیچ گفته نمیشه و مقصد یعنی که جور توری اترادیت قدای پرابلم نداری. خب دیگر روی یوسف رحمان فعلا در امنیت در شورای امنیت است که اونم
دیگر قده نیست و میتوند که در هر یک دقیقه یعنی که پرپیچونش کنن بگیرن برن دفعش کنن. ولی دیگر افراد دیگری که قدگی نداری، یگان دختر رحمانوف یگان کورنم خشتباری نداری با اونا و یگان مسئله دیگه، خوب دیگه شما دیگه یگان جای راهی حمایت شدن نداره. به همون خاطر است که باید بفهمید مقامدارانی که امروز در مقام‌های قدرتی هستید سگواری برای رحمانوف خدمت دارید. دولت وطن ملت میگه، ولی کدام دولت وطن ملت؟ آیا رحمانوف وطن است؟ آیا رحمانوف دولت است؟ آیا عزیزمو اوچتونای؟ آیا عزیزمو دولت ای؟ آیا آزاده دولت و ملت ای؟ آیا یعنی رخشانه دولت و ملت ای؟ آیا تخمینه کلیوپاترا دولت و ملت ای؟ آیا یعنی که زویر، آیا شمس‌الله دولت و ملت هستند؟ اینا دولت و ملت نیستند، اینا یا شهروند کشور هستند. با مانند ما و تو اونها هم یک شهروندی هستند که من تو چی حقوقی دارم باید اونها هم همون حقوق داشته باشن. یکی تو دختر رحمانوف گرفتی تو باید نیپری کس نوینس بگیری. تو وقتی که دختر رحمانوف یک چشمکی زدی در یگان چهارراه دیدیش، یکی بعد تو دیگه وظیفه تو مقام تو استاتوسی تو بالا میره تو نیپری کس نوینس میگیری. انا همین است. باید هر یک رتبه‌دار، هر یک مقامدار خوب بفهمد که اون خدمت وطن و ملت انجام نداده است. هر چقدر هر کدامت که خدمت میکنید از عبیدالله برحمانوف بیشتر خدمت کردن نمیتونید، از یتیموف برحمانوف بیشتر خدمت کردن نمیتونید. این قدری که یتیموف و محمد سعید عبیدالله و عبدالمجید دوستیوف، ابراهیم اسمانوف یعنی که چنوم داشت، یعقوب سلیموف سنگک که خدمت همه اونها رفتن بچی و یعنی که پرتگاه تاریخ، بعضیش کشته شد، بعضیش زهر داده شد، بعضیش در حالتهای وخیم و گوناگون قرار دارند و هیچ کدام اونها یعنی که با آن چیزی که فکر داشتن که برای اونها یعنی که رحمانوف یگان خدمت میکرد تا خدمت انجام دادن، ولی رحمانوف به هیچ نفر خدمت نمیکنه. هر کسی که یک نفر از دختر رحمانوف نبره رحمانوف اگر چسبید گفتی همو ونجیو اگر کپیت گرفت یعنی ود ریدش خیلی دیگه یگان خیل گفتی گپوت جوش سوزای. یعنی که اگر بشرطی قده نشیدی یگان دختر رحمانوف قطی یعنی که اگر دختر رحمانوف قطی بیزنس کردنی باشی این سوزی نداره، فقط دختر رحمانوف چیکار کنی خیلی دیگه که شب رمضان گپ نزنیم. یعنی یگان بیزنس کردنی باشه قد دختر رحمانوف بیزنس تا میگیره رنگی یعنی که نظام پشت میکنه جوراخون یعنی که نظام پشت میکنه همه چیز تا میزنن میگیرن میزنن در کندیه شتا سرت میکنن میره و هزارها نفر دیگه که با دخترای رحمانوف بیزنس کردن خانه سالات چیدن از توریستان بر اومدن رفتن. منظوری من با دخترای رحمانوف با عائله رحمانوف بیزنس کردن این محو و نابود شدن است و هیچ وقت من این گپ نگفتم. یگانه چیزی که با رحمانوف میتونه ترام دولت ملت نیپری کس نوینس باشی رنگین او یعنی که چی میگن امو شهباز رجب زاده مثلا نه داماد رسمی است یگان چیز نیست، زن فرزند داره ولی بازم خیلی دیگه کوش فهمی. انا مورا گفت گپا در این قضیه باید که شما خودتون بفهمید. ولی اگر شما یگان نمود ارتباط مستقیم با دخترای رحمانوف ندارید یا که خب دیگه رحمانوف بچه دار نیست، هم دو بچه داره هر دوش معین هستند دیگر یعنی که زنیتش دختری مثلا کیه دیمش سامان که دختری کیه میدونید همتون و دیگر نیاز به شرحی بیشتر ندارید. خب دیگر تمام. پس فهمیده شد که زیری رحم و ترحم رحمانوف غیر از قده های رحمانوف دیگر هیچ کس قرار نمیگیرند. چی رئیسای ناحیه ها که ایواسکنی را سر کرد. خب دیگر مظفر یوسفی گفت فکر کرد که یک اوزاده قطی منچستگیم همه کارو سدن. خب اونا معاونات مردک پور ایواز کرد. به نزدیکی خدا خواه وزیر عدلیه هم میپره، به نزدیکی وزیر فرهنگ هم میپره. خب دیگر معارف هم همین شکل جوشا توری کرده ایستن، معاوناش رفته ایستن. یعنی اینا هم چی هستن؟ یعنی هیچ نفر شما امکانی باقی موندن در وظیفه ها یا پس از وظیفه از مقام رفتن شما به عزت با آبرو در وطن زندگی کردن نمیتونید. چرا؟ شما قده های رحمانوف نیستی، شما با دخترای رحمانوف وگان ارتباط ندارید. انا یتیموفی پلید هم که این قدر ظلم کرد، لسید، کشت، قتل عام کرد و بدترین وضعیت آورد، ملت گرفتار کرد، برای رحمانوف تمام جنایت انجام داد. ولی امروز
رنگی سگواره نابود است، رنگی سگواره نابود است. ما البته دیشب که برنامه را موندیم، منظور این تحقیق چند وقته است که من در مورد یتیم انجام داده استم که کجا هست. بعضی برادران میگن چیکارش میکنه که یعنی که هم یتیموف کجا است. برادرای گرامی، یتیموف شخصی نیست که این ملت یعنی که کم عذاب داده باشه و کم ظلم کردگی باشه. ظلم رحمانوف و ظلم یتیموف هر دوش یک است. یعنی امکان ندارد که یعنی که خوب دیگه یگون گپ دیگه نگم، یعنی اینو افراد هستند که ظلم اینها بالای این ملت هر چقدر ظلمی که رحمانوف کردگی توسط کیلرش انا همین اس یتیموف مخوف و توسط رمضان رحیمزاده این ظلم ها و این فشارها بالای ملت انجام دادگی است و نام این دو نفر به مانند همون نامی که نام رحمانوف خودش یعنی که در تاریخ این ملت چگونه ثبت سیاه است، نام این افراد هم یعنی که سیاه است. پس ما باید خوب بدانیم خوب واقعا هم بداند این ملت، واقعا هم این ملت باید خوب آگاه باشد و در قضیه هایی که ما صحبت میکنیم خاصتا همون افراد مقامداری رحمانوف که فعلا با هر شکل و با هر وسیله رحمانوف خدمت دارند، با هر شکل و وسیله میخواهند که بازم در خدمت رحمانوف باشند، شما خدای رحمانوف نیستید و امکان ندارد که یعنی که شما با عزت و با قدر باشید. شما همچون یک کالا، یک چیزی به ارزش استفاده برده می شوید و پس از اون یعنی که به پرتگاه پرت کرده می شوید. پس باید جایگاه و جاتون خوب بدونید. پس وقتی که شما به همین حالت بوده باشید و آینده هم شما را یک انسان وقتی خدمت میکند، لااقل میگه من یک انسانم وقتی این قدر خدمت کردم یعنی که میخواهم در دنیا لااقل زندگانی خوب داشته باشم. خوب اونم حق دارد، یعنی که فقط زندگی الله سبحانه و تعالی در قرآن میگه که یعنی که ولا تنس نصیبک من الدنیا، از دنیا نصیب تا فراموش نکن. درست ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخره حسنه و قنا عذاب النار. الله میگه یا الله برای ما در دنیا نکوی بودی و در آخرت برای ما نکوی بودی و ما را از آتش جهنم نجات بودی. ولی افرادی که و ما لهم فی الاخره من نصیب، در همین دنیا هم میخوان که یک نصیب در دنیا داشته باشن، حظشون فقط در دنیا باشه. ولی رحمان رو همون حظی که در دنیا اونها طلب دارن، این چاپلوسا و این قاتلانی که با رحمانوف یک جای این ملت ظلم کردن و ستم کردن، اونها در همین دنیا هم رحمانوف برای اونها عزت و شرف در دنیا براشون نداد. هر چی کشتن، هر چی گفت انجام دادن، هر چیزی که گفت کارشون انجام دادن، ولی بازم هیچ یگان یعنی که فایده برای یعنی اونها در این دنیا، همون حظی که در دنیا برای اونها باید برسد، همون حظشون در دنیا حتی صاحب نشدند و نگرفتند. چی یعنی که عبدالمجید دوستیوف بود، چی محمد سعید عبیداللهیوف بود و چی افراد دیگری که از خوجند و از دیگر منطقه ها بودند که خدمت کردن، لیسیدن، چیکار کردن و با چی جایها و با چی یعنی که اتهامات وارد شدن و چی کارهای بالای اونها انجام دادن. ارکین رحمت الله بود فعلا که جو است نیست. خب عبدالمجید دوستی و خدمت کرد، حزب تشکیل کرد، چیکار کرد، حالا فعلا که جو است نیست. و یعنی که سهراب با گفتم که غفار سیدای و این قدر افرادی که خدمت کردن به اینها هیچ کدومشون یعنی که دیگر جایگاه ندارند. چرا؟ چون که اونها هیچ یعنی که قدگی با رحمانوف ندارن. یگانه اویزوی مکان و جایی که رحمانوف با اونها یگان کار نکرد، مثلا گل شرالی خدای رحمانوف دنغرگی، در حالتی که پیش گل شرالی در وقتی پیمکه کار میکرد در دنغره، رحمانوف پیسه نمیکرد. برادرایی که در وقتای گذشته در دنغره بودن خوب این قضیه را برای ما نقل میکنن که حقارتش میکنن، میگو برا پدنالت ندرو در کابینت ما بوی تکه میکنی. یکی وقتی که اشرف دخترش گرفت پروینه را، تمام دیگه گل شرالی هم 100% یعنی که بچه‌ش هم جنایت میکنه، هیچ نمیگه، منظور بچهای دیگه‌اش. ولی خوب دیگر اینا به همین قضیه رفته ایستن. حتی حکومت که خدمت کرد، چیکار کرد، چی قدر شد، در تاجستان ایستاده نتونست، گریخ برآمد برفت. چرا؟ چون که میداند که یعنی که قضیه آسان نیست. رحمانوف هیچ وقت رحم نمیکنند و حتی سفیر کبیر رحمانوف هم از رحمانوف باور ندارن و حتی فرزنداشون به خارج کشور روان میکنن، چون که آینده نیک در تاجیکستان
دیدن نمیتونن. حتی سفیر ترکیه در یعنی تاجیکستان در ترکیه صادق امامی دختراش در امریکا پناهندگی گراجدانسوا گرفتگن، حتی پناهنده سیاسی گرفتگن، بعد از اون یعنی که گفتگاپو گراجدانسوا میگیرن. خوب دقت کنید. ولی بعضی ها بازم فکر میکنن که خدمت کردن به رحمانوف یعنی که یک کار خیلی خوب است و این یعنی که آینده خوب ما را انتظار است، در حالی که هیچ آینده خوب و خیر نیکی شما را انتظار نمیتوند باشد. چرا؟ چون شما یعنی که باید استفاده شوید و باید همین خیلی پرت کرده شید. خب انا یتیم فهم امروز دیگر وقتی نهایت و وقتی یعنی سقوطش رسید. اگر دیگر یعنی که دندانش هم میگزد، یگان جای دیگه هم میکنه، یگان کار دیگه میکنه، خوب الله لعنتش کنه. خداوند گفت گپا با بدترین دردهایی که یک ثانیه دردش در دنیا قرار نکند، شکم شای رودا شای الله بپیچه، یگان رودش آرام نمونه. این پلید کثیفه که اینقدر این ملت، اینقدر علمای دین، اینقدر مسلمانای این تاجیک عذاب داد، ظلم کرد، ستم کرد، زندانی کرد، بدرقه کرد، تهمت کرد، قتل کرد، کشت و اینقدر کار انجام داد. خداوند به بدترین دردها گرفتارش کند. ای الله یعنی که هیچ جایش آباد و آرام نماند و درد همیشه یعنی که با یتیموف باشد. با این قدر ظلم انجام داد، ولی بازم یعنی که بعدم این قدر خدمت کردنش یتیموف در بدترین وضعیت و حالت قرار دارد که ان شاء الله یعنی روزگار خوب بره، یعنی که شفای صدور مؤمنین البته با یعنی که رفتن اس یتیموفی مخوف است و با رمضان رحیمزاده که با ماده های 307 ملیساش امر کرده است از بیگناه مردم از ظلم دارن. الله رمضان رحیمزاده که یعنی که از یتیموف کم ترک ما یعنی که یک چند درجه ای طرفش میدونستیم، این قدر ظلمی که مقامات ملیسه انجام داده ایسان، از مردم پول کنده ایسان، حتی در همین ماه رمضان زنگ زده ماده 307 پول کنده ایسان. یعنی که این قدر ظلمی که ملیسه رحمانوف چی اوش از کوایش کرده ایسان، چی در یعنی که زنگ زده از مردم پول کنده ایسان از روسیه و از دیگر منطقه ها با ماده 307. چی شما فکر میکنید که ملت و مردم این ظلم های شما را فراموش کردن؟ هرگز و هرگز هیچ چیز شما فراموش شدگی نیست. نزدیک خداوند بدی نیست فراموش. هیچ وقت نزد الله سبحانه و تعالی و نزد خلق خدا بدی هایی که شما انجام دادید اینا فراموش شدنی نیستند. خداوند دیرگیر است ولی ان شاء الله اخذ عزیز مقتدر دارد. یک چنان اونانی که همکاری کردن با رمضان رحیمزاده در ابعاد گوناگون، خداوند اونها را هم در همین عذابی که و یتیم و با رمضان رحیمزاده را میتی ای الله یک جای اینها را محشور کن. هر نفری که با رمضان رحیمزاده با اس یتیم و فی مخوف در کمک کردن در همه اون چیزی که اونها میگن کمک کردن، ای الله در این نهایت دهه اول ماه مبارک رمضان دعا میکنیم که ای الله اونهایی که با رمضان رحیمزاده و اس یتیم در کمک کردن برای اینها یعنی که دریغ نداشتند، هر چی که اینها خواستن انجام دادن، الله با اینها محشورشون بگردان. و خداوند هر عذابی که برای چنانه که رسول اکرم گفته است المرء مع من احب، انسان با همراهی اشخاصی که اونا دوست بدارد، پس اونها کمک کردن دوست داشتن رمضان رحیمزاده و اس با اینها محشورشون بگردان. هر ظلمی که اس یتیم کرد و کمک کننده که به اس کمک کرد خداوند به اون محشورش بگردان. و هر نفری که بر رمضان رحیمزاده همین کارهای همکاری کرد و کمکش کرد، هر کاری که کرد خداوند به اون رمضان رحیمزاده محشورش بگردان. چرا؟ چون که شفای صدور این مؤمنین تنها با تحقق اون امنیه‌ای که این ملت و مردم میبیند. و در نمازها من دعا میکنیم ای الله آنانی که بر رمضان رحیمزاده کمک کردند تا اینکه با قوت شود و ظلم بیشتر انجام بدهد، الله با رمضان رحیمزاده محشورشون بگردان. او هر نفری که هست خداوند با رمضان رحیمزاده محشورش بگردونه. و اینها محشور شوندگان با کی هستند؟ المرء مع خلیلی، انسان یعنی که با همراهی دوستش، اینها دوستای رحمانوف هستند، اینها منتبعه های رحمانوف هستند. و هر کس در دنیا در عزت با سلطان نزدیک بود در ذلت خاری روز قیامت نیست با انا همین پرزیدنت شریک خواهند بود. هر چی قدر غدر و قتل و کشتاری که رحمانوف در تاجیکستان انجام داد، پس در روز قیامت زیر بیرق غدر رحمانوف این ظالمان و این کمک کنندگان احشر الذین ظلموا
چنانه که الله سبحانه و تعالی در قرآن میگه حشر کنید آنانی که ظلم کردن و ازواجهم و همراه زنهاشون، یعنی ظلمی که این ظالمان انجام دادن و من تبعه که اینها را کمک کردن در ظلمشان، اونها هم کاری کم نیست، اصلاح خودش مبارزه را انجام میتید. ولی برادران یک جان برکفه که با ما همکاری میکنن، کمک میکنن، هر چیزی که امکان انجام دادنش هست میکنن، پس اصلاح بدون اونها کار کردن نمیتونه. درست پس انا همین یتیموف، پس انا همون رمضان رحیم زاده، پس انا همون رحمانوف که در دستش قدرت است و اینها وزیران قدرتی هستند، ولی افرادی که کمک برای اینها بر ضمن اون قدرتی داشتگی اونها بازم میکنند، پس بدانند که در عین بدبختی و وضعیت‌های قرار دارند که یعنی واقعا هم در حالت دهشت است. پس بدانند که خداوند از فرزنداشون هر کاری که کردند، اونهایی که کمک کنندگان این ظالمان هستند بر علیه این ملت، بر علیه این یعنی که ملت ما مردم مسلمان تاجیک انجام دادن، خداوند به کیفر اعمالشون هر چیز زودتر اینها را برساند. که البته ما هم نامهای اونها را داریم و ملت هم نامهای اون افراد کمک کننده را دارند که ان شاء الله در آینده نزدیک اینها در هر کشور دنیایی که قرار دارند چهره های اینها الکی آشکار و فهمیده و دیگر هیچ کسی نیست که آنها را نشناسند و نفهمند. و اون دیاسپورا هایی که در کشورهای گوناگون با رمضان رحیم زاده و مقامات امنیتی همکاری میکنند، البته چهره های اونها چه در اروپا باشند، چه در روسیه باشند، چه در کشورهای دیگر دنیا قرار دارند و با این ظالمان همکاری میکنند. ان شاء الله در آینده نزدیک اینها هم به همان شرمندگی که این پلیدان و این کثیفان مبتلا میگردند، خدا خواهد اینها هم مبتلا خواهند گشت. خوب بیننده عزیز و گرامی، در قضیه یتیموف معلومات های دقیق تری در وضعیت و حالت میگم که 6 قضیه واقعا هم خیلی جالب، یعنی که ورسیه های گوناگون در قضیه یتیموف وجود دارد و ما هم تمام اونها را یعنی که باید دقت جدی بکنیم، چون که وقتی که سخن گفته می شود انسان باید در سخنش جواب بگوید. به همون خاطر است که ما رحمانوف هم گفتیم، ولی من حاضرم با سلامتی رحمانوف باور ندارم، من حاضرم با بدن رحمانوف باور ندارم. برای چی؟ به خاطر اینکه همه اون چیزی که شده است با مانند یک خواب و سراب، با مانند یک چیزای یعنی فانتاستیکی هست. و من که رحمانوف میشناسم، من که رحمانوف یعنی که خوب میدونم که کی است چیکار میکنه. ولی بار دیگر میگم مسئله یتیموف خیلی عجیب و جالب است ان شاء الله، یعنی که یک چیزی خیلی سرنوشتی که شفای صدور مؤمنین است ان شاء الله که حتما صورت میگیرد. و این قضیه های یعنی آینده این ملت است که خوشحالی ها در این سال 2026 ان شاء الله که ملت همراهی خواهد کرد و خدا کند که اون خوشبختی ها و خوشحالی ها برای ما ادامه کننده و دوامدار باقی بمونند ان شاء الله. خوب بیننده عزیز و گرامی، تا اینجا قضیه یعنی آنچه که مربوط به یتیموف بود براتون گفته شد و امیدواریم که ان شاء الله همه آنچه که ما میتونیم گفته در آینده خیلی نزدیک حتما ان شاء الله در خدمت شما ملت عزیزم هستم و همه آنچه که امکان گفتن و بیان کردنش وجود دارد ان شاء الله که در آینده خیلی نزدیک همراهتون در اون قضیه ها صحبت های جالبتر خدا خواهد انجام میدهیم. و البته چند نامه ها تا نامه های 339 من آماده نمودم. یک نامه از خوالینگ بود که رسیدگی بود، البته در نامه های 339 می رود این حالا فعلا، یعنی که نامه 335 رفت است و 335 رفت، بله 335 رفت، 336 37 38 39 40 یعنی که باید برود. ولی واقعا هم قضیه خوالینگ خیلی جالب است. نوشته است که امین خوب در برنامه نامه ها می رود. در ناحیه ما در جماعت لاهوتی دهه حلقیار، دهه کنب، دهه زردالو دشت مسجد 5 وقته عمل میکرد. در این ماه مبارک رمضان در این مسجد محکم کردن و شرط گذاشتند که از هر قشلاق 2 سربازی دهید، بعد مسجداتان را هوی میکنیم، بعد تراویح میتونه خونده. آمدن آدمان حکومت در مکتب 17 مجلس دایر کردند که سلدت ها را دید، بعد مسجدهایتان را هوی میکنیم، نماز و تراویح خواهید خوانید، اگر یعنی که باید شما سلدتی بدید، اگر ندادید نماز نمیخوانید دیگه. خب واقعا هم خیلی یعنی که دهشت است. همین قضیه
از غرم برای ما رسیده است، همین قضیه از بختر برای ما رسیده است، همین قضیه از شهر توز رسیده است، همین قضیه برای ما از ریگر رسیده است. واقعا خیلی دهشتناک است. از جیلیکول رسیدگی است، باور کنید. یعنی که واقعا دهشت است که اینها نه ایمان دارن نه انسان هستند. اما کارشان تنها و تنها چی است؟ باید برای اینها تنها و تنها یعنی که خدمتی، یعنی که چی پول کندن به نام خدمت از ملت و مردم، یعنی که باید به هر شکلی که میتونن اینها باید پول بکنن. پس ملت و مردم باید بدونند و آگاه باشند که مقامات امنیتی رحمانوف امکان ندارد که در آنها وجود آنها ایمان و انسانی وجود داشته باشد. تنها و تنها یعنی که با از بین بردن رژیم و نظام رحمانوف این ملت تاجیک میتواند که با خوبی زندگانی داشته باشد. خب امروز بود، دیروز بود، در قضیه یعنی که ازبکستان خونده همتون دیدید که بیش از 410 و با اون که ما صحبت کردیم 440 یعنی که شرکت های بزرگ تجارتی تاجیکان در ازبکستان کشوده شده است. فکر کنید از ظلم این خبیث رحمانوف و اس یتیموف مخوف و رستم و یزنهاش و دماداش و یعنی که دمادای به صاحبی به حسابی یعنی که رحمانوف این تاجرای این ملت گرفته رفته هستند. خب در قضیه یعنی که آن چیزی که امروز رودکی ناحیه که قانون را با نرخ میفروشد، اگر یعنی که مطلبی که نشر شد اگر کدامت که خوانده باشد خوب ان شاء الله که باز نوارش نشر شد، برادرانی که میخواهید توسط نوار ببینید، ولی در اصلاح نشر شد. یعنی که دامسازی که با دامسازی که وضعیتی دامسازیش به زیب کردن، یعنی که به اصلاح نوشته است نامه و مردمی که در یعنی که ناحیه رودکی هستند به چقدر مصیبت ها و مشکلات ها گرفتار هستند. 440 بیزنسمن و تاجر کشور برود در همسایه کشور تجارت کنه، دام بسازه، خدمت کنه، ازبکستان را بسازن، ولی در تاجیکستان دامادای رحمانوف نمونند که کار کنی. آنها ایرا میگن چی پیشروی، آنها ایرا میگن لعنت کرده الله و حکومتی که ساختگی است. آنها ایرا میگن حکومت امامعلی رحمانوف. پس دیگه ملت و مردم باید در این قضیه خوب دقیق بفهمه که با کدام وضعیت ملت و مردم آوردن گرفتار کردگی هستند. یگانه راهی که ما و شما باید انجام بدیم تاجر در وطن آزادانه زندگانی کرده بتونه، یعنی که شهروند عادی بتونه در وطنش کار کنه، زندگی کنه، نمازش بخونه، بره و فرزندش تربیت کنه، فرزندش در خانهش درس میگیره، در مسجد درس میخونه، کورس میگیره میخونه، یگان هر کاری که میخواد انجام بتید آزاد باشد. نهاد در کشورهای اروپایی کودک ما بتونه روز شنبه یک شنبه، بچه‌های زیاد میبینیم که کودکاشون روز شنبه یک شنبه مسجد میروند، درس میگیرن، درس میخونن، قرآن خوانی را یاد گرفتن، حفظ سوره ها از وسمای و تاریخ تا پایان کودکای 6 ساله، 7 ساله، 8 ساله حفظ کردگی هستند. بازم ادامه حفظ دارن. اونایی که خودشون میدونن فرزنداشون در خانه‌هاشون درس میتن، کسی کار ندارد، مکتب رود تو خودت کار تا بکن، کسی با تو کار ندارد دیگر. یعنی اینا همش دلالت بر چی میکند؟ حتی گازت SSSR یک حمله را براه مانده است. یعنی که البته در برنامه نامه ها بازم میخوانید و میبینید شما که چی قضیه است، ولی همه اون چیزی که ما میبینیم زیدی دینی ما، زیدی فرهنگ ما، زیدی مدنیت ما، زیدی اون چیزی که اجداد و آبای ما یعنی که داشتن در عمل کردن. یعنی این حکومت خونشام رحمانوف کار دارد، کارش انجام داده ایستاده است. که این دلالت بر چی میکنه؟ دلالت باز هم بر یعنی بدبختی ما و شما میکند که ما و شما در این حالتهای بد قرار داریم، ولی بازم صبر داریم. ولی صبر، بار دیگر میگم، ما صبر میکنیم ولی نه صبری که بدون عمل بشینیم. ما صبر میکنیم صبری که انتظار عمل کرد، نه خیلی که صبر کنی برای با پشت پرتاخته کار میشه و گفته اگه اون چیز نمیشه با این صبری که اگر بشینی صبر کنی خودش میشه بگی هیچ کار نمیشه، باید تا عمل بکنی. یعنی انتظار بودن در داخل مسجد، به شخصی که داخل مسجد میشه و انتظار نماز در داخل مسجد عبادت های برای چی؟ به خاطر که یعنی که فضل است، اجر دارد،
چون تو انتظار نمازی، ولی ما تو انتظار فرج و کاره که باید ما عمل بکنیم، نه اینکه صبر کنیم بشینیم که یک کس یکی میکنش میشوه. به این شکل نه، باید ما هم کاری که باید بتونیم انجام داده انجام بدیم، ولی در حالتی که باید ما صبر استراتژی داشته باشیم، انتظاری یعنی عمل کرد باید باشیم. وقتی که وقتش رسید حتما ما باید دست به کار شیم تا اینکه بتونیم انجام اون عمل، یعنی که برای ما خوب موفق شیم در اون کارمون. پس ان شاء الله که هر یک نفر ما و شما در این قضیه نباید دیگر کوتاهی کند، نباید دیگر یعنی که بازم چیزی را انتظار باشد یا بازم بگه که نه رحمانوف آدم خوب است. رحمانوف برای ما و تو نشان داد نه ایمان دارد، نه مسلمان است، نه در فکر دنیای ماست، نه در فکر زندگی ماست، نه در فکر آخرت ماست. نمیخواهد که ما در دنیا زندگانی خوب داشته باشیم، نمیخواهد که ما در دنیا به شکل باشیم که لااقل مثل انسان باشیم، نمیخواهد که ما در خارج از تاجیکستان زندگانی آسوده داشته باشیم، حتی نمیخواهد که قبر ما آباد باشد در آخرت، یعنی که الله سبحانه و تعالی ما را به جایگاه یا به جنات خود برد. چرا؟ چون که این ملت میخواهد به یک روحیه بد و دور از دین و ایمان و وجدان و ناموس یعنی که اون زندگانی کنند. پس باید هر یک آدم ما و شما در این قضیه ها با دقت عمل بکنیم، با دقت یعنی که آنچه که باید میکنیم یعنی فکر کنیم که چی چیز باید، چی کاری باید انجام بدیم که این رژیم منحوس هر چی تیزتر شکست میخورد. واقعا نامه های گوناگون برای ما البته از کشور میرسد، یعنی که خوب دیدیم که پرر چند روز بود در قضیه یعنی که اعلان داشتن در ولایت ختلان در شهر قرغان تپه که ما چکار میکنیم، اون چیزی که شده صورت گرفت، یعنی جمع کردن مردم، جمع کردن مردم در قضیه انجامی گویا که جمع شوند، گویا که همه وظیفه و همه وضعیت باید به یک شکل یعنی مردم جمع شوند. امامای مسجد ها صدای امامای مسجد هست، صدای ملاها هست، صدای رئیسا هست، یعنی که روزی چی اعلان کردن؟ گویا که روزی ننگ ناموس ملی است، باید چند هزار نفر جمع شوند تا اینکه مردم هر بار میسنجن که ما چند قدر جمع میشوند. رحمانوف باور که اگر که همین لوگوی کرشاوه ترا دیگه یگان کس فسادت کردن نمیتونه، باور که یگان انسان ترا رحمانوف دیگه نجات دادن نمیتونه. ننگم این ملت میدونه، تو ننگم پدنه تجاوز کردگی، تو ملتم تجاوز کردگی، تو وطنم فروختگی تجاوز کردگی، تو یگان چیز موندگی نیست که نفروخته باشیش. پس ترا انشاءالله که این ملت میدونن چیکار کنه. این ملت ننگ ناموس داشته باشه دیگه یک دقیقه ترا صبر نمیکنه پلیدی کثیف. و همون خاطر دیگه ملاها هم فایدت نداره. ترا مولوی رحمت الله لقای خوب گوش که الله لعنتت کنه، بسیار بد حقارت، بسیار بد گپای نزن، همه گپات برای ما اومده رسیده است. به خدا قسم یعنی مجتهد نشر میکنیم که عمر دور دیگه کو خیلی دیگه میدونی خودت. من دیگه که یگو ملا را هر گپ نمیگم، من ترا گفته استم برای بسیار گپای بیزی بود رسیده است. بسیار همین امنیتی خودش برای ما گپ رسانده است. یگون کسی دیگه نه، یگون آدمی بیچاره را بنا را یگون کار یعنی که بفروشی و تو بزی کوخی، یعنی که به همون خاطر خوب دقت که ملای هسته خوب دقت کنی، همه که پایش ما رسیده استن برای ما. خطیب قرغان خوب دقت که همه که پاتون رسیده استن. سر خطیب خوری خوب فهمیده است، خوب دقت کنی همه که پایش ما رسیده استن برای ما را. و این رحمانوف سقوط میکنه، این رحمانوف میره و از بین و ما میمونیم، شما میمونیم. رحمانوف شما را برده نمیتونه قطیش و هم میگریزه، هم خیشت باری اولین درجه خودش بعدش اسپید کرد بود بعدش نمیبره دیگه، میگه کارشون کردن خوردن تمام که دیگه ما هم قرار میتونم برده. و همون خاطر شما میمونی، همین مردم میمونه. خوب دقت کنی، خوب در گپ زدنیاتون دقت کنی. من تحقیرم با مردم لقای نیست، منظور از این که بفهمه که من کدام یعنی که میتونه که فلانی کولابی، فلانی قرغنی، فلانی دشنبگی، فلانی یوونی، فلانی فیض‌آبادی، یعنی که نام یمودم، ولی او رحمت الله معلوم است کیه اخی. همون خاطر یعنی که نامش گرفته است تا اینکه دقت کنه تو پرابلم. بعد پیرکم بسیار بعد به همین شکل و چند نفر دیگه در رودکی هستید.
یعنی همه معلومات شما برای ما رسیده هستند. خوب دقت کنید در گپ زدنتون، از الله بترسید، شما روز قیامت محشور میشه با همون افرادی که در خدمتشون هستی. نه باشی بازم از الله نترسی و از ظلم همین رحمان بترسی و برای همین ها این مسئله را باید خوب با دقت انجام بدیم. خب بیننده عزیز و گرامی، ما برادرانی که برنامه ما الحمدلله قسمت اولش به پایان رسید و میگذاریم به صحبت های مردم. رقم تلفنم بگذارد. خب این رقم پیپل است. برادرانی که امکانی همراهی کردن با اصلاح دارن ان شاء الله که همراهیشون بکنن و 500 یورویی است. 3 نفر فعلا هست الحمدلله. خب یک نفرش انجام داده است و 2 نفر دیگهش باید که انجام تین و گروه 100 نفره که 25,000 است یا 250 دلاری است و این همون دو کس باقی موندگیه دیگه، یگان نفر دیگر نیست، یعنی که دیگه زنگ نزدن. منظور برادرانی که در هر کشورهای دنیا هستید در گروه‌هایی که ما تشکیل کردگیم به خاطر ادامه مبارزه بردن، تو تاجر هستید، تجارت تا که خداوند برکت بده در تجارتت، یعنی که کارتون انجام بدید، خدمتتون بکنید تا اینکه ما هم بتونیم ادامه مسافمون انجام بدیم. پول به خاطر مبارزه است تا اینکه 1 سال اصلاح دیگر اگر همین دو گروهی 100 نفره و دو گروهی 100 نفره یک تاش 50,000 500 یورویی یک تا دیگهش 250 یورویی اگر هر دی همینو تکمیل شوند دیگه اصلاح در مدار سال نیاز به هیچ چیز ندارد. چرا؟ چون که همون یعنی که 5000 که هر ماه باید یعنی که پرداخت کند همون مبلغ دیگه کامل می شود. مثلا هیچ مشکل دیگه نداریم و دیگر کاملا همه وقت کار 100% است دیگه، هر روز برنامه می روند دیگه، هیچ مشکل ان شاء الله نمی شود. تنها از مردم نوشتند و اون چیزی که برای ما میرسد، ولی ما ان شاء الله می‌داریم که تیزتر به وطن برمیگردیم، چون که ما هر دقیقه انتظار برگشتن به وطنیم. ولی بازم ان شاء الله که در انجام عمل کردن ما باید هیچ وقت نباشیم. چرا؟ چون که روز قیامت اگر بفهمی که آمدگی است در دستت وقتی که گندم است تو باید بکوریش. چرا؟ چون که مسلمان باید هیچ وقت آرام نباشد، یعنی کارش انجام بده. خوب، بله بیننده عزیز و گرامی، این بود اون چیزی که ان شاء الله تقدیم شما کردیم و برادران و خواهران گرامی خواهش میکنم قضیه‌های یعنی که شخصی یگون چیزای شخصی ننویسید. اون چیزی که مربوط به مبارزه است یا با هم خاطر میگیم خواهرها را همه وقت میگیم که نمای مردکی مونه. چرا؟ چون همین یک زن می نویسه یک چیز دیگه، یعنی که 20 تا بچه دیگه فقط نام اون را گرفتن نوشتن میگیرن. خوب دیگر یعنی که بعضی از چیزای کارهای انجام میشود که مشکل تر هستند. خب برادران و خواهران گرامی، در مبارزه همه ما برابر هستیم، ولی یعنی که میبینی که یک خواهر سومایه است دیگه 20 نفر سومایه می نویسه. های دیگه گفت گپات منظور تا بنویس بره دیگه، یعنی مهم نیست که باید یک نفر هم نام شاپگیری برای نوشته. چرا؟ چون که برنامه سیاسی است و برنامه سیاسی نظرهای سیاسی شما مهم هستند. در این راستا همیشه کوشش کنید که راستا با مربوط به برنامه یعنی که صحبت کنید. خوب، خیلی خوب. امیدوارم ان شاء الله برادران و خواهرانی که در نظرسنجی، خوب من ندیدم نظرسنجی که گذاشته شده هست، خب 191 نفر در نظرسنجی اشتراک کردند. بله خیلی ظالم و بی ایمان است 67%. من یعنی که رحمانوف از دست اس یتیم و کدام آزار و اذیت دیده اید؟ من نه، ولی 80% اهالی دیدگی 34 فایزی مردم یعنی که همین آواز دادن و 66% آواز دادن که بله خیلی ظالم و بی ایمان است، یعنی که یعنی ضرر دیدگی از دست یتیم. خوب دقت کنید، یعنی هر وقت که شما نظرسنجی در نظر میمونید یا یک شپلاق پدانالت یتیم شپیده ایسی همینجا 1000 یعنی که 1480 نفر که اشتراک دارید، هر یک نظرسنجی که شما در آواز یعنی که میتی و نظرتون میمونه و یک شپلاق در بالای یتیم فی مخوف شپیده ایسی. های قدر ظلمی که شما را کرد، زندان کرد، بدبخت کرد، مهاجر کرد، پرابلم کرد، انا من یتیم فی کثیف است. پس در نظرسنجی اشتراک کنید تا اینکه
یعنی که شفای صدور مؤمن انشاءالله باشد و این یک مسئله مهمی یعنی خیلی مهم هست که باید هر یک قدمی ما اون انجام بدیم. خب در گذاشتن لایکاتون 238 نفر یعنی که در گذاشتن لایکاشون نگذاشته است، ولی باقی مونده خب انتظار هستن یا نظارت دارن یا نگاه دارن. خب بله برادران و خواهرانی که امکانی صحبت کردن دارن مرحمت داخل برنامه شید و صحبت کنید. اگر به شرطی که توسط تلفن هم بتونید صحبت کرده مشکل ندارید، میتونید که توسط تلفن صحبت کنید. خب خوب خیلی خوب. بچه های امنیت ماشاءالله خیلی یعنی که چی هستن کار کرده هستن، الله برکتتون تیا. بچه های امنیت خوب میفهمن، یعنی اونویش که واقعا هم پدردار و مادردار غیر از اون یتیموش چند نفر افرادی که یتیم هستند در خدمت یتیم قرار دارند اونها خوب دیگر معین هستند، ولی افرادی که در امنیت انسان هستند و از خانه و پدر و مادر داشتند یعنی که اونها واقعا هم خوب دیگر میدونند که چگونه کار کنند و چی بگند و وضعیت و حالت به کدام شکل است. انشاءالله که خوب میفهمند. خب بله شما میتونید که توسط سلکه که گذاشته شده است در برنامه یعنی توسط سلکه وارد شید. خدا خواهد همه خوب است. امیدوارم که انشاءالله خداوند ما و شما را به مراد و مقصودمان برساند هر چی تیزتر. خب در مورد نرخ و نوای بازار رو باید مردم خوب دیگر خودشان بفهمند که یعنی که هر کاری که در رمضان انجام میتید خیر و عملهای نکویی که شما هست، پس باید هر یک قدم ما و شما خوب بفهمیم که در یعنی که عملکردهای ما و شما نه اینکه یعنی که فقط عبادت باشد، قرآن خواندن باشد، نماز خواندن باشد، نه، حتی تو اگر یعنی که در بازار میرای کار میکنی باید کار کنی درسته، ولی نرخ تو یعنی که به یک شکل انجام بدی در فروشت که تو اینکه یک برادر مسلمان یک خواهر دیگه تا ضرر نتی. یعنی تو مثلا نرخ گوشت 50 سوم خریده است، اولا اینکه گوشت از زمان بلاروس که گوشت رو نخره، همین گوشت تاجیکی خودتون اهمیت بدید، بهتر و خوبتر از هزار باز هم گوشت بلاروسی خاصتا در ماه رمضان یعنی که ما نمیدونیم استاچنیکی اساسی یعنی اونها را بهترین شکل همی است که از اونها استفاده برده نشود. هر چی که ما دقت دادیم یگان نمود خیلی یعنی که مطمئن نیستیم از اونها. پس خاصتا در این قضیه دقت جدی بدید. یکتا و دیگر این که هر چیزی که میخواهید برای فروختن علل اقل 10 سوم در بالاش مون، 5 سوم در بالاش مون، نخواهید 50 سوم در بالاش نمون، تا اینکه این واقعا هم ظلم است. یعنی بعضی از حالت‌هایی که بعضی از چیزایی که روزگاری مربوط به یعنی که سبد استعمالی مردم نیستند، قانون دیگر مربوط به خود شماست که بتواند هر یک کس امکان دارد که به یگان بسیار چیزایی هستند که اگر او را نداشته باشه زندگیش میگذره، ولی به شکر، به آرد، به تخم، به روغن، به یعنی که اینها به گوشت نمیشود زندگی. اینها را باید در این قضیه سخت دقت بکنن. یعنی که خاصتا سوداگرها در ماه مبارک رمضان
اون برکت را که الله برای شما میتید، شما از اون چیزی که فروخته 50,000 سومونی فایده دیده، باور که همین ظالمه رحمان رو هم پول میکنن از شما میگیرن و هیچ برکتی برای شما در اون پول دیگر وجود ندارد. پس یعنی که کاری که انجام میتید، در اون کار انجام دادنش خوب با دقت باشید که چی کار انجام میتید در فروش، در اون چیزی که شما میفروشید. یعنی بسیاری بعد در این قضیه فروش و ظلم کردن بالای مردم، یعنی جبر نکنید که این ظلم برمیگردد به شما و ظلمات روزی قیامت است، تاریکی روزی قیامت است. ظلم نکنید به مردم. در مسئله بعضی از مردم است که احتکار میکنند، المحتکر فی سوقنا کالملحد فی کتاب الله، مناپالیست در بازار ما به مانند ملحد در کتاب الله است. هیچ وقت شما بعضی چیزا را مناپولیا نکنید، نگیرید، جمع نکنید. بعضی آدما میروند از بازار بعضی چیزا میچینن، میگیرن، میبرن، میمونن، بعد در بازار که همون چیز کمچین میشه میگیرن، میبرنش به نرخ قیمت میفروشنش. این احتکار است. این احتکار یعنی که به مانند ملحد است در کتاب خداوند. یعنی خیلی قضیه‌های وزمین است. در این قضیه سخت باید مردم دقت کنن، خاصتا در ماه مبارک رمضان. او روزاداری تو گشنگی تو برای خداوند هیچ تاثیر نداره. اون کاری که میکنی، یعنی که تو باید روزه بداری در عمل کرده، در گفتار، در عمل کرده که انجام میدی، در خرید فروشت، در سخن گفتنت، در همین ها باید تو روزادار باشی. نه اینکه روزاداری فقط که تو خراب نخوری. ما گفت گپا بسیاری وقت همین سحر میبرم ساعت 3 میدرم هیچی نخوردم، چی بعد نکی روزادار نیستم. یگون او یگون چیز میخورم، بچی چی معنی داره روزادار؟ من هیچ فایده نداره. ایتری گرسنگی یا اینکه ایتری چیزی که روزه باید کامل باید روزادار باشی. یعنی ایتری کارو یعنی که نیسته. اینو چیزایی هستن که خوب باید مردم دقت بتین در عمل کردن، در خرید فروش، در بازار، در اینها. اینو یعنی که مسئله شما که اویله رحمانوف نیست، اویله رحمانوف که فقط قضیهش یعنی که دزدی و غارت همین ملت است. پس ما و شما باید فرق داشته باشیم. خب برادران و خواهران که منم کار زیاد دارم گفتی گپا. خب من برنامه‌ام همین قدر بود صحبت کردم. دیگر کدومی که صحبت کردنی باشد میتونید که صحبت کنید، تو داخل شد صحبت کنید. ولی اگر که یعنی که صحبت نداشته باشد کسی و خلاص دیگه من گفتی گپا برنامه‌ام تمام شد. من گپ ما گفتم، آنچه که باید برنامه میکردم. صحبت شما دیگر صحبت شما است. دیگر کسی را ما نمیتونیم بگیم که مجبور داخل شد صحبت کنید. کسی که میتونه، در روسیه میدونم که مشکل است داخل شدن در برنامه، ولی در اروپا، در امریکا، در دیگر کشورها توسط واتساپ هر یک کدومت بتونید که زنگ بزنید، توسط واتساپ زنگ بزنید تو صحبت کنید. اون چیزی که ما میتونیم ما و شما انجام داده این چی است؟ صحبت کردن. اگر شما دردی را میدونید، اگر شما چیزی را امکانی صحبت کردن دارید، پس مرحمت صحبت کنید. خوب، افیر امشب دیر موندیم. 30% مردم شما در برنامه دیگه اهمیت ندادیم، ما نظرسنجی موندیم. برادر دهقان باشه نشست که چرا دیر موندیم برای اینکه گفتیم که برنامه را بعد از افطار مونیم، یعنی که بگاه، چون ما هم وقتی افطار، تراویح، ختم قرآن، بعد از اون بیاییم تا اینکه شروع کنیم برنامه را. و برنامه یعنی که بعد از افطار و بعد از تراویح، یعنی که همین ساعتی که ما گذاشتیم همین ساعت می شود و ممکن است یگان 20 منوت یا نیم ساعت هم بر وقتتر اگر یعنی که ویتر نخوانده بیام، یعنی که میتونیم که همون کارا بکنیم. چون اگر ویتر بعد از برنامه بخونم می شود که حتی 20 منوت تا نیم ساعت پیشتر یعنی که برنامه را شروع کنیم از این وقتی که حالا شروع کردیم. ولی دیگر این وقتی که شروع کردیم وقتی مقرری، وقتی یعنی که خوب برای برنامه بود، یعنی که دیگر تمامی برنامه یعنی که عملی که باید انسان انجام بده در یک مسلمان در پگاه رمضان اون انجام شد دیگه. با همون خاطر برادر گرامی دیر موندیم نه. این برنامه را از قبل مترجم کرده بودیم که روز چهارشنبه روزی کاری در روز می شود و شب یعنی روز چهارشنبه که مقصد روزی کاری هست در شب میکنیمش و روزی
یعنی یک شنبه که مردم در خانه هستن چیکار میکنیم؟ در روز میمونیمش، پس از ظهر تا یعنی افطار تمام میکنیم. همین بود، یعنی که چیزی که صحبت داشتیم با مردم. خب یگان زنگ نامده است، فقط نوشته ها هستند، نامه ها هستند و زنگ ها نیست. خب بله ابو. خب خب اینجا این برادر، یک برادر نوشته است که اگر تحلیل کنیم زیاده از 70% تجارت ها از خود آیله رحمانوف است، پس فهمیده می شود ظلم رو کی میکند. 70% نه، 97% آیله تجارت هایی که از آنها منفعت گرفته می شود از خود رحمانوف است. 70% نه، 90. منظور ای مگزین کیاسک اینا را من تجارت نمیدونم، ای همین خوب در یک مفایده بیاره $300 $400 هم زندگانی یک ماهی یک آیله را گذرانده نمیشه با اوپل. اینا را من در نظر ندارم، ولی تجارت گفتنی گپ یعنی وارد مال و محصولات کردن یا از آیله یا از افرادی که با آیله شریکن، یعنی اینا را من خوش کردم یک جایی، یا از آیله یا از افرادی که با آیله شریک هستند در تجارت، یا آیله رشوتش میکنه، یا اینکه آیله میگه که من اینجا بار زده استم، من دیگه اسپید نکرده استم، پول دیگه زیاد اومده است، برای ترام بیار با پول خودت میاری، یکی من ترا 20% با پول خودت میاری، من هیچ چیز نمیگم میفروشی 20% میگیری، یعنی 80% چه دمو میسپری. این آدم برای اینکه هیچ نگه میگه اخه گپ نیست، من خودم میرم بارا میزنم 80% ترا میتیم فایده و 20% من میگیریم، ولی با همون رو هم کیدت میکنم، پولش نمیگیرن، نمیتونم بگم اگر گپ زدی استاتیای 307 یا تروریسم میزنه میبرن ترمات میکنه، هم 20% با نمیتونن شو. صدها نفر دیگر هم دیدن که هم طریق فریبشون کردگی ای اویله. و هم بخاطر تمام تجارت در تاجیکستان چی است؟ در دست رحمانوف است و اویله رحمانوف است. و هم بخاطر است که مردم از تاجیکستان دیگر فرار دارن، از تاجیکستان به خارج کشور یعنی به ازبکستان و طرف رفته هستند، در اونجا تجارت دارن. ولی رحمانوف میبره میگه که هر کس ناشکری می وطن میکنه، خیلی الله لعنتت کنه که ای وطن ناشکری، چی ناشکری کردیم ما؟ اولاد نمیمونم کار کنیم، دامادات یعنی که دامادات نمیمونن کار کنیم، بچه‌ات نمیمونن کار کنیم، دیگه چی ناشکری کردیم اخی ما؟ یعنی که شما مردم از ظلم داره که تو اینکه ای وطن بگریزن بروند، یعنی که بیزنسمنو میروند در ازبکستان در خارج کشور تجارت میکنن، اینم مخالفو گناهگارن، یا که اولایت گناهگاره، یا که اس یتیموف گناهگاره، یا رستم گناهگاره، یا اینکه رمضان رحمزاده گناهگاره، مردم ظلم میکنن و عمل سوش خاطی کی گناهگاره؟ پس بفهمید شما اینو را، یعنی که این مسئله دین است که یعنی ظلم از اویله شما رفته است، وقتی ظلم از اویله رحمانوف رفته است، پس کی نمیگه دیگه گناهگاره؟ یعنی که اویله رحمانوف است. ما چی تهمت کردیم، ما چی دروغ گفتیم؟ آیا چنین نیست؟ چنین است. برنامه نامه‌هایی که ما هر روز میگذاریم درد دل مردم و نقطه‌هایی که یعنی که نقطه‌های مهمی که مردم از هر جا از عین می‌نویسد، از دوشنبه، از رودکی، از یعنی که غرم، از نورآباد، از قبادیان، از ژلیکول، از باختر، از دنغره، از خاولین نامه‌ای که حالا 338 تا 339 است نشر می‌شود خواندم تا، یعنی دیدید که مردم این خیلی قضیه را می‌نویسند برای ما. یعنی اینو اگه چیزی ساخته نیستن، ما از کجا می‌فهمیم که در خاولین یا منطقه مکتبش 17 این مردم نمتری میکنن برای چی؟ به خاطر اینکه ظلم دارن مردم، یعنی برای ابله پدنالا 600,000 ابله جوانو را جمع میکنن، پولشون میگیرن در بهار، 600,000 دیگر در تیرماه، یعنی که 1,200,000 جوان 5,000 شون بگیرن چی میشود؟ 10,000 شون بگیرن چی میشود؟ چند کم مبلغ میشود؟ اینو فقط هدفشون پول کار کردن از مردم است، دیگه یگان چیزی دیگر نیستن. اینا کارشون وظیفهشون تنها و تنها چی است؟ از مردم چگونه پول کار کنن، از مردم چگونه یعنی که فایده کنن، دیگه یگان فکر دیگر اینها تا امروز نداشتن
و ندارند در آینده هم. پس ملت مردم باید خوب در قضیه یعنی که بفهمند که چی گپ رفته است و چی کار کرده است. خوب 1800 نفر تماشا دارن برنامه را. در فیسبوک هم همین شکل. خب برادران و خواهرانی که امکانی صحبت کردن دارید مرحمت داخل شید، صحبت کنید تو یعنی که اون چیزی که باید بگید و اون چیزی که باید بگیم گفته شود. و خوب دیگر ملت و مردم باید در همه قضیه ها قبل از انجام کار آگاه باشند تا اینکه فریب نخورند، تا اینکه فریفته یعنی که سخنان دروغینی که مقامات میکنن نباشند. خب گفته استیم که مطالبی که در اصلاح نشر می شود حتما در این قضیه مقامات دست به کار می شوند. درباره وزیر عدلیه نوشتیم، خب این معاونش نوشید، این قپس معلوم می شود دیگه چی گپ است. ولی بازم که قده است ایستادگی است، ولی هر کسی که قده نیست اون کپش سوختگی است. رحمانوف در این قضیه سخت یعنی که وضعیتش همین خیلی است. یعنی هر کسی که قده داماد یعنی که کلون باشه خیلی دیگه تمام میگه اویله مربوط اویله است، ولی از اون بیرونش همش غلامن. برای رحمانوف هیچ قدر ارزشی ندارن. حتی اس یتیموف که برای رحمانوف نیمی ملت کشت یعنی که قدر نداره. یعنی میره باید هر یک مقامات کشور خوب بدانند و خوب بفهمند که با کدام اندازه اینها قدر دارند در نظر رحمانوف و با کدام اندازه میتوانند که یعنی که کار کنند و چی کار برای رحمانوف انجام بدهند. خب بله، رقم واتساپ مانده است و برادران و خواهرانی که امکان زنگ زدن دارند مرحمت یعنی که زنگ بزنید، صحبت کنید و در برنامه اشتراک کنید. خب اون چیزی که ما باید میگفتیم گفتیم، اون چیزی که باید خبر میکردیم خبر کردیم. خب در اصلاح الحمدلله که این حدودی 480 نفر جدید پادپیسات کرده است. بارک الله، بهترین. یعنی از دیروز تا حاضر 107 نفر به اصلاح پادپیسات کردن که الحمدلله این دلالت بر یعنی که چی است، همون استواری مردم و دیگر چشم مردم کشوده شده است. هر چی رحمانوف ظلم میکند حقیقت مردم خودش میبیند میفهمد. اگر ما دروغ بگیم مردم میفهمند که ما دروغ گفته استیم، اگر ما تهمت کنیم میفهمند مردم که ما تهمت داریم. ولی ما کجا تهمت کردیم؟ ما کجا یعنی اون چیزی که یک سی نبودگی را میگیم که همین خیلی هست. خوب بله، لایک های برادران 260 نفر برادران و خواهران و در نظر سنجی که بر علیه یتیموفی لعنت کرده الله گذاشته شده است یعنی که 239 نفر اشتراک کردند از دست اس یتیموف و کدام آزار و اذیت دیده. بله خیلی ظالم و بی ایمان است یتیموف. من نه، ولی 80% اهالی از یتیموف یعنی که ظلم دیدن. پس یعنی که این نظرسنجی در اشتراک کردن شما چی است، چی معنی دارد؟ معنیش همین است که شما در نظرسنجی اشتراک میکنید، نظر میتید که یتیموف یعنی که بالای ملت و مردم بالای شما ظلم کرده است. بله خوب، خوب در قضیه نوشتن که همون نفره که فاروق در چی قپیدنش در سوخت قپیدنش یعنی که سردار تندرستی یعنی که ولایت سوخت فاروق مقصود زاده، همین گفتنیم که اگر اینقدر رسانه‌ای بیشتر نمیشد افراد معین از یعنی که نزدیک به سمیکه و از یعنی که همونها در جاش باید که میشدن، چون که مسئله تندرستی خیلی جای پلیکالون است و در اینجا باید فقط از افراد معین اویله باید که مقام بگیره. ولی
حالا که فعلا این مسئله خیلی رسانه‌ای شد و یعنی چند گپ و خبرها هست، حالا یگان نفر میمونن همچون یا اسپولزواتش میکنن که گویا که اینا موندن، ولی بعدی چند اونانتا رومکک میگیرنش، یک نفری دیگر از اویله یعنی که وزیر تندرستی را میگن که بگیره در وظیفه همین نفر اویله را بمونه. اینم باید که مردم خوب بفهمن و چنونه که در سمیکای البته این هفته اینه که انشاءالله بچه ها سمیکای 26 آموده دارن، میتونه دیده که در قضیه استاندارد چگونه در ولایت سوخت کی را برده است مونده است، یعنی که کی اسلام الدین جیانی رحمانوف. انا همین خیل اینها وظیفهشون فقط چی است؟ یعنی که پول میگیرن، یعنی که از دنغره از افراد نزدیک به اویله یعنی که وظیفه میتین و اونها باید که کار کنن. و گشتن خبرنگارا که برای چیه که مثلا رایو را چند خیل گپ زده استن و میگن که مثلا این نفر به این شکل است، این نفر یعنی که گویا این که مقصد ما چیکار میکنیم وظیفه را مثلا در وقتی وظیفه دار بودنش گویا که پورا گرفته است، چند گپ خبر است. نه هیچ گپ خبر نیست. اینا باید یک نفر از اویله چیکار کند، یعنی که این مقام بگیرد و همون خاطر اینا بردن موندن، یعنی که ای وظیفه باید بگیرنش و یک نفر دیگر یعنی که جایگزین این از اویله شود و همین قدر گپ است دیگه، یگان گپ دیگر اینجا وجود ندارد. بله خوب بیننده عزیز گرامی، دیگر وقتی قیمتی شما را انشاءالله که نمیگیریم و برنامه‌مون امشب تا همین اندازه انشاءالله که به پایان میرسونیمش. امیدواریم که انشاءالله روز چهارشنبه باز هم وا میخوریم و اونچه که باید بگیم در برنامه‌های آینده انشاءالله که تقدیم ملت و مردم میگردد. خب دیگر ما خیلی انتظار شدیم، اونچه که برنامه‌ای که من داشتم سخن‌ها ما گفتم و دیگر صحبت برای مردم بود که مردم هم خوب شب‌های رمضانی و برنامه‌هامون انشاءالله که روز چهارشنبه باز در بعد از ظهر بعد از پیشین انشاءالله شروع میکنیم و تا افطار انشاءالله که ادامه مییابد. اگر کسی صحبت داشته باشد باز هم میگم که من مشکلی ندارم تا چند ساعت رفتن برنامه، ولی آنچه که من میگفتم و برنامه من به پایان رسید و صحبت مردم اگر کسی صحبت داشته باشد بازم میگم مرحمت وارد شوند صحبت کنن، اگر صحبت نداشته باشن پس من صحبتم به پایان رسید. خب بازم نگاه میکنیم نه زنگ تلفنی است، فقط نامه ها هستند که مردم یعنی که نامه نوشتگی هستند. خب تمام همین قدر بود. ما در شبای رمضان بحثای اسدالله ما چی گپ بگیم خطی خودت برای یتیموف یکان گپ گفتنی یتیم شیر نرای شیر نرای ما خدمت نکنه ترام قپید برد رست کرد شیر نرای ترا یتیموف رست کرد یا که رمضان رحیم زاده یتیموف سرحد نگو داره، امنیت ملی تاجیکستان نگو داره، فهمیدی؟ مردک خدمت کسته. شما دمایی که خدمت نه در کار میسته، نه که ملت در کاره. ملت در کاره. ملت چی خدمت که از کام خدمتاشو با ملت بگو دما بفهمیم خواهی؟ می خدمتاشو با ملت بگو مرحبا. همه کمیته امنیت نگو میکنه دیگر کی نگو میکنه؟ مثلا چی را نگاه که هست امنیت چی را نگاه که هست که همین ما را بگو که مثلا امنیتی نبگو که مثلا ملا فقط قبیده از رست داره، مسجد رست داره، مثلا عالمای دین رست کرده است، یعنی که تهمت داره جوانو را برده زندان کرده است. همینا را خدمتاش همینا هن، همینا خدمت هن تهمت کسته گوش که بستک دهاتی که ما هم جماعتی که ما 7000 اهالی داره 7000 اهالی داره 4 نفر همه پیروی شما که قطعی شما گپ زدی
اگه فعالیت که اگه 7000 آدم 7004 نفر یکو تمام نیست تو دروغ میگوی یعنی که ده 7000 آدم 4 نفر مردک بودن هم 4 نفر مردک قبیدن برده روز کرده دیگه ای مردمی که همین دستو پیشی بر سویتشون نمیتین آوشون نمیتین زندگیشون رنگی تو مردک خود مردکی مردک نسبت را مردک نمیشمورم تو مردکی خود تو خود مردکی الحمدلله مردکم نه سوم طالب دستم رنگ توری نه طالب دستم نه دچه رفته کارنده گرفتم با سوم مردم فهمیدی؟ دچه؟ کدوم دچه؟ نفهمیدم بایگه پاک جو برومد دچه رفته کارنده گرفتی کو؟ تک جو؟ در فرانسه دچه رفته کارنده گرفتی ای باور که دروغ بیوا دروغ بخدا نمیدونم زنطلو قسم خو میکنه کجنسی زنطلو قسم خو خیلی دچه در فرانسه دچه نیست در فرانسه دچه نیست در فرانسه دچه نیست چی گفتی سایته؟ خیلی نیست 100% است همین شوی رمضان هم یکون چه زدگی پد خیلی دچه من الحمدلله ما افتور من یکون چی نمیزنم رو تاسیون نکنه شمو نه بست همین دچه را همین دچه اگه برو ما پدراب نگفته بست گپا گفتی برم تا آخرش من نمیگریزم یکون گپ کدوم دچه دکجو چی گفته چی دچه ایو من نفهمیدم در زب نمو دا گفتیش در زب نمو گفتی که رفتم دچه را آرنده میخرم گفتن که نهی را خواهی بگی اولوی های زندگی مسئله نامه ها من نگفتم دچه خریدم یا این کی گوش که گپا من هوای گم نمیزنم من زب میبرورم بود در کشاوه نه ببرورش یکون کسی یکون گپ نفت از گوش که گپا خوب دقت که گپ ما در فرانسه وقتی که یک انسان در آلمان در همه جاها دولت برای شهروندی که در همینجا زندگی میکنه در همین کشور زندگی میکنه میگه که $400 400 یورو میتی یک سال همی است یک سال همی است 400 یورو که 400 یورو میتی یک سال همی است اگر که تو خواسته باشی نامه مینویسی که من میخوام که همین از من باشه میگه 10 ساله است 1500 بوتی 10 سال همی است در آلمان 2000 میخرنش بچه مرحمت زنگ بزن 2000 اگر با خوبترک باشه 4000 میخرنش یعنی که برای چی به خاطری که بعضیش برق داره بعضیش برق نداره میتونن که روز برای همونجا یعنی که باشی در مثلا چیز این برومات برافت دفشید که اینترنت هم تریه اوجا اینو واقعا هم وقتی که انسان یک چیز نمیتونه فهمیده پس همه گپ میتونه بزنه که چی گپ میگه مثلا در دولت اروپایی منطقه‌های معین هست که به خاطر جایی که مردم میتونن برون یعنی که روز شنبه و یک شنبه باشن یعنی که در همون جای استقامتی که میکنی ضعف کمیتی یک منطقه را میبینی میگه که برای من یگان دچه معین کنید میگه ارنده یک سالش 300 یورو 400 یورو ارنده یک سالش بعضیش خونچه داره بعضیش نداره میتونی خودت برای یگان سگ راست کنی در اونجا مثلا باشه روز شنبه یک شنبه میتونی برای این چیز تا همه دولت های اروپایی هست یک رنگ تاجیکستان ورنه که مثلا تمام ورزا با گرفتن شکایت مردمی ورزا با یک وضعیت های وخیم مردم ها گرفتار کردگیان در ورزا همه ساکنای ورزا یعنی که گریه دارن از حالت هایی که به سرشون آوردگیان چقدر یعنی که زنا و فساد و حرامی در یعنی که ورزاب میشوه همه میدونن ایران با چی گپ داری با برای یتیمو این کار تمام این گپا گفتیم وقتی که من چیزی که گپ میزنم من به دلیل نمیگم یکون گپا بله با چی داری یتیمو خدمت داره برای مردم تحقیر نکه گپ زد به تحقیر گپ زد بله مرحمت نمیشنوی آواز ما میشنوی گپ ما قنچوچوی خیلی گفتی گپا همی اسدلای که ایده گپ زدن در قطیش گپ زنیم یعنی که بچه ها میگن که روش نشده است رو تشته
میگن سوالش تو که اخیرون بار کی رو تشته اسدلا رو تشته یا نه بیچاره گفتی گپا زنکش گرفت خیلی گفتی گپا دیگه گپ میزنی گپ زن مردک نگیخته مردک برای کار میکنه مردک زحمت نکشه تو کجا خسته خیلی گپ دیسه ما کار کرده هستیم ما اینجا کار کرده هستیم بازیدی پیشواد بازیدی اس اسی مخوف اینمی کارای اینمی مردم فهموندن اینمی مردم بگدافشید اینمی مردم فهموندن خودش کارای اینمی چیزی که ما انجام داده هستیم برای چی است برای ملت مردم فهموندن پس این کاری ما کار نیست دردی مردم پروکرور یعنی که پول میگیره از دولت با پورا میگیره با یعنی که همه کار میکنه ظلم کرده است جنایت انجام داده است مردم یگان پرابلمش حل نشده است فقط با مردمی یعنی که پولدار کار حل میکنه سودیش همو خیلی ما چیکار کرده هستیم ما مردمی که در ظلم و جنایت تی رحمان و زیر جنایتی مقامدار رحمان قرار دارن همونها را چیکار داریم یعنی اشکار داریم آیا این کار نیست آیا این خدمت برای ملت و مردم نیست آیا این برای مردم نیست آیا این برای کیه این برای خودمون نداریم ما زندگیمون اینجا یگان مشکلات نداریم مشکلات خواهر و مادر و نزدیکا و پدر شما دارد پس ما خدمت برای کی را داریم خدمت برای ملت و مردم داریم نه برای یگان کسی دیگر ما هیچ چیز نخواستیم ما اون چیزی که خواستیم همین افرادی که در اصلاح کار میکنن معین هستن که هر یک کدومتون میفهمید چند برادرای هستن الله برکتشون بتیه خدمتی بی پول دارن بارها میگیم یعنی که برادران مبارزی داریم الحمدلله عکس راست میکنن چندین کارها رو انجام میتین بی پول یعنی که الله برکتشون بتیه چندین برادران دیگری که خدمت‌های یعنی که بیشتر زندگی داره همه زندگیش فارغی خدمت برای مبارزه کرده است پس اون 4 فرزند داره 5 فرزند داره 6 فرزند داره یاتش 7 فرزند داره خدمت داره یعنی که پس او باید حقش بگیره یعنی او مبارزه بردن برای او را یعنی که مهم هست در برابر که مبارزه میبرد باید همون زحمتی که میکشد در منتج در همه کارهای دیگری که انجام میتید 2 نفر دیگر بهترین کار انجام داده هستند ما نمیگیم در کجا یعنی که همونها یعنی که باید با معاش تامین باشن و اون معاش همین ملت میتیه خیلی که از بودجه کشور ملت پول میتیه برای پروکرور و برای سودیه را ولی اونها ظلم دارن ولی اونها حقی برای حق به خاطر که حق ملت و مردم انجام بتین اونها ظلم دارن ولی ما ظلم و جنایت مقامدارای رحمان اشکار داریم پس پروکرور این ملت کیه پس کی است که در برای این ملت خدمت داره پس هم برادرای مبارز هستند که در ظلم و جنایت مقامدارای رحمانوف کار کرده هستند همین است مردانگی که برادران مبارز یعنی که نه شب خوابن نه روز حاضر یعنی که حاضر کار کرده هستند قبل از افطار بود نوشتیم ولی ایش این کار داره اون کار داره ایش این کار انجام داده است پس اینا کارهای عادی اند که نه اینا کارهای خدمت برای همین ملت وطن خوب دیگر برادران واقعا کسی وارد نشده است بازم هم اسدلایی که خوب دیگه این اسدلا قطعی چی گپ زنی چی گپ نزنی هر دش برابره گپ زدن گپ نزدن قطعی رحمان قطعی اسدلا یعنی که یگان معنا نداره خوب در گذاشتن لایکاتون 264 لایک و 274 نفر در نظرسنجی اشتراک کرد نظرسنجی که اشتراک کردن یعنی که 200 بله واتساپ فرما سلام علیکم علیکم السلام مبارکی ماه شریف یک بار دیگه سلامت باشید برای همه برادران یک چند مسئله هست که کم کم ایشما خفه هم هستیم که بله امی شما اگر اکی دولت تلیس هیده بسیار سختی بد میگیره اگر مانوش همون چه مای همون روستان دا همی و گفت که همی خودمون که سغره خودمون همی دولت تلیس هید اقلا همون پرزیدنت شوا چه مای همی روستان دا همی خوبتر نیسته اگر سختی بدش نگید این همی بینی هر روز کم
خاموش بگیم دولتعلی سعید شو مردک خوبه نهال میشینونه و میره وقتی مردم بله اخی چه همین رستم به همین خوبتر نیسته که با پریزیدنتی میارزه نه اینا بینه نوزه دو خواهمی کرمل ویده بالش دا کرمل که وی خچمون دا انشالله هرچند که باشه رستم دا خوبتر گپ زده میتونه اقلا خد قامت شا بینانه خیلی جورای بد نداره رنگی رستم شاروخ خیلی سبزی بعد از تو قطعی جورگی نداره این سفر اخیرش با اوفچ خیل شید اگه چیز میدونی امو خمه فهمون که امو در کرمل را انتظار بدن بالای همو کار که دیستم هرچی هم باشم خیلی کمی تغییره خودمون امو رستم در خوبتر نیسته اما که پریزیدنت شود برای ما بهتر نیست خیلی اگر که گفتی گپو خدمت کنه چرا نه برای ما همین قرغنی ها مقصد اگر بینیم رستم در خوبتره که اپا و خوارای بد نداره یا چنین چی گپ زده میتونه در بین مردم با کم خیلی محبوبیت هم داره اونا میره درخت میشونه میره قطعی مردم گپ میزنه خونه کم بغلو میره اما هر چیزی که پیشوا گفت که خونه کم بغل برد ای صندوقش همون چیزاش همی برو بین میره همون کارا همی کدیسته میارزه همی را دستگیری که نمیشه خلاص اینو دستگیریش میکنن که مردم که دستگیریش کنن خدمت کنه برای مردم برای چی نه اگر همین نظام حاضره رحمانوف تغییر بده و ظلم و ستم از بین ببره برای این ملت مهم نیست که او کی است برای ملت مهم کار کند خدمت کند هیچ مشکلی وجود نداره چه او دولتعلی سعیده دولتعلی سعیده حوز یکه با این حاکم خالقوف معاون سروزیر برادرش در یعنی کلخوزآباد رئیس بوده است در کلخوزآباد حوز نامه شکایتی او آمدگی همورا میگم همورا بیاد در آواز بونیم شرکت روز کنه این مردم چند آواز میده آمده بله انشالله میمونیم خدا خدا آواز میمونیم نه اکا بیا همین ولاست هم میگیرن کدام روزی گفتی خودشون که لینپوتی ها ولاست هم میگیرن اکا بو خیلی بله دولتعلی سعید پسر عمه رحمانوف شدیم که نمی یکیم فالحمدلله که بار رو بله خب شبتون بخیر سلامت باشید خوب دیگر همین خیلی دولتعلی سعید معاون سروزیر بود نوشتیم چند مطلب اوجا گرفتن بردنش بردنش دولت خطلون موندنش اینا که حاضی دوجت خوب هم گجای میره میگه پیشوای ملت سلام تون گویا پیشوای ملت همه را میشناسه همه را سلام میگه بله پسر خالای رحمانوف نه با فیلم پسر عمشه پسر عمه رحمانوف ای طرفی او چگیش نیست ای طرفی او تگی رحمانوف برای که دولتعلی کراچی یعنی که ای با رحمانوف خشتبار است 100% مطلوب خان دولتوف تقوی این جیانی اوی ممکن باش پسر خلاش هم باشد و راسته همین خیلی است نه این که خشتبار رحمانوف است بله در این یگان شک نیست خوب خوب ناحیه خوالین جماعت لاهوتی دهه حلقیار دهه کنب دهه زردالو دشت مسجد 5 وقته بود خوب این ما نشر کردیم
البته و گفتیم هم در برنامه بعضی از معلومات های دیگر در مورد در وحدت برای یعنی که مسجد بند کرده هستند، نماز تراویح خواندنی نمونده هستند، مقصدشون برای ابله‌وه. پر در بعضی جاها به خاطر پول برق نسپاریدن، یعنی که مسجد درست کردن تا اینکه در استراوشن، یعنی که نگاه کنید آخه خوب باور کنید اینا از ظلم یگان نمود خیلی نمیمونن تا وقتی که این ملت با پا نخیزه و کار برای یعنی که انجام نتیه. در غیر حالت انتظاری خیر خوبی شدن از رحمانوف و از مقامات رحمانوف این باور کنید یک دهشت است و امکان ندارد که رحمانوف برای این ملت یگان خدمت کند و یعنی که به منفعت ما و شما اون تمام شود. خب 293 نفر در نظرسنجی بر ضد یتیموف اشتراک کردن. از دست اس یتیموف و کدام آزار و اذیت دیده. این خبر آزار و اذیت دیدگی برای چی خپی آخه اگنی همین نظرسنجی هیچ کس نه آواز دادگی تر نمیفهمه. آواز تبود رو بمون، یعنی بله خیلی ظالم و بی ایمانه، من نه یعنی خود ضرر ندیده ولی 80% اهالی دیدگی ان. تو در عضوی همون 80% اگر باشی 20% باشی یعنی بدرو بگو من ظلم ندیدم. اگر ظلم دیده باشی خوب می‌نویسی که نظرت میمونه که بله من ظلم دیدم و بسیار به ایمانه. اوش دیگه 263 نفر در یعنی که برنامه لایک خودش گذاشته است و 32 نفر حالا در برنامه به شبکه اصلاح تدبیسات کردن. 33 نفر. بله خوب اگر دولت که گرفتیم اوایی که ظلم کردگین به هر پاسپورتی که رفتگین حتما انشاءالله که این دولت آینده اونا را به یگان پرابلم و همون عملهایی که انجام دادگین برمیگردونه میارش و هیچ چیزی نشه. مهم اون چیزی که باید انجام بده این ملت در مقابل یعنی که این نظام ظالمانه و نظامی که این ملت در بدترین وضعیت آورده است قرار داده است، باید چی؟ باید این ملت بداند و دشمن شه و آن افرادی که با بالای ما و شما ظلم کرده است یعنی که خوب بشناسد اونا. وقتی که ما شناختیم نظام عوض شد حتما اینها پیش قانون جواب میگن. هر اوچ از که مردم از ظلم دارن، مردم از ستم دارن، رئیسای یعنی که جماعت و رئیسای دهه هایی که مردم از ظلم کردن یعنی که اینو همه جواب میگن در نزد این ملت. اگر شخصی گناه نکرده باشد چرا یعنی که به مانند حکومت رحمانوف ظلم شود؟ ظلم نباید بشود ولی حتما افراد جنایت انجام دادن ان شاء الله که در نزد این ملت جوابگو هستند و جواب خواهند گفت. اما مطالب اصلاح یعنی که هست برای مردم ما هست یعنی که کار دارد اصلاح نوشته نام نسب یعنی اصلاح کاری ما فقط ویدیو نیست، کاری ما مطالبی که نشر میشوند در اونها هست. پس انشاءالله ما برای حکومت آینده کارمون انجام داده ایستم تا اینکه اون حکومت آینده طبق همون ظالمایی که ظلم کردگی هستند اگر مردم یعنی که خودشان گفتند اون دیگر گپ اون یعنی که رسیدگی می شود، ولی اونایی که مردم هم نگفتند طبق همون نامه هایی که شکایتی که مردم کردن حتما یعنی که اونها در نزد یعنی که قانون حتما جواب میگن. در این یگان شک و شبهه ان شاء الله که نداشته باشه. خوب یگان زنگ نیست برادران که در هر کجای هستید اگر میخواهید که صحبت کنید پس یعنی که صحبت کنید. درباره همین قشلاقی که حاضی گپ زدیم ای خوالین. سلام علیکم اهل گروه بچه‌ای که خیر کننده که هستن از سه دهه ما در حقیقت کارون شدیم با نمکی مسافرتی که از دنیا گذشتگان پروردگار جوشنا جنت کنه رحمت کنه در کنه با بدیم نمک کنه با خوردگیم از داشتن خوردگیم یکی ما هم وقت رحمت به همین پدر و مادرای اول میگیم که همین خیلی فرزندای خوب تربیت کرده در همین به آبادانی برات
ما چگونه جنوب رو میکنیم که در حالت ما ملت ما با پراکنده بود در سال 90 انا سرجم کرد گریزور افغانستان اومد در روسیه آورد می رو سرجم کرد هری چی بود هری دوستی اتفاقی زحمت کشید همین قدر شنبه دخیل بچه‌ها میگردیم سال به سال پایتخت همین چقدر بهبودیش نیست هم زحمت با زحمت همین حد همین آدم شفتون هم فکر کنین که همین سوم در یگون جو همه کشیدگی نیست بچه‌ها مهنت میکنین شب و روز در آبادانی همین دیگه میکنین پروردگار اید از یادتون تخلی طولو همه وقت ما رحمت با پدر مادران میکنیم پدر مادر خوبه که در قضیه همون یعنی که مولوی رحمت الله را Devamlı hala bu vazifemiz şartlarında cevap. Sen tecrübede daha fazla şartlar bu. Mücadele etmek hem açıdan devamlı sürdürmek. İmuz ma şuma elhamdülillah. Neymiş de şimdi. İmuz ma şuma elhamdülillah marhan dolu. Ya joyba dolu. Ve همین جایگاه آرام و آسوده هستیم. آرام و آسوده ایم. پس برای همه هم دیروز پگه سحر طلب دارم. شما پگه سحر اگه همین روزی 25 مردم در ولایت که خوب قرغان تپه ختلان یعنی که 8000 نفر را جمع کردن که دولت ایمو طلب داره. سنت نظری نکنید، بی‌فرضایی نکنید، تنبلی نکنید. ترجمه بکنید. سنت نظری نکنید، بی‌خبری نکنید، تنبلی نکنید. شما رنگ خواهیدان ملت دشمن نیست که بطن درست کنید. اگر جولای کبیری باشید یا باشه بزنید. دیگر تقصیص نیست. ما الحمدلله اینا کبیرشان دیدیم. ما پیشوا داریم. رهبری بزرگ داریم. خدا را که در وطن ما رو آرام و آسوده اگر به این درجه هستن وطن ما به همراهی رهبر ما دوست می‌داریم. ما در نه بیگانه فرهنگش در دارد، نه بیگانه تعلیمش در دارد، نه بیگانه سیاست. لحظه اسلام سه چهار سال ایران نگشت شیعه طبیعت شده بود. بعد ایران آب شد یهود بود طبیعت شده. دارای مقام عزیز اگر بام خطر از شما خواهش اولش به خاطر وطن به خاطر نعمتی که شما در فرمانده دانسته باشید این رحمت الله لقای میگن مولوی رحمت الله لقای خیلی گپ زدگی خیلی گپ است یعنی که حدود 1 ساعت است یعنی این گپ کنید همه گپ شمیه ولی اینا همش انشاءالله که جواب میگن هیچ نفر اینها یعنی که جواب نگفتن نمیمونن رهبرش رحمانوف یعنی که گویا که مخالفا همش جهود چی دیگن تو با کام خدایی نمیای یعنی که اینا یعنی که گپ زده است که مسجد مردم دعوت داره برای چی به خاطر یعنی حمایت کردن بانگ خطر رحمانوف زدگی رحمانوف گویا در بانگ خطر زدگی مردم باید چیکار کنن بروند در بانگ خطر اشتراک کنن 8000 نفر یعنی که تا اینکه پیشوای ملت حمایت کنن همین است یعنی که سیاست امروزه رحمانوف و خوب دیگر مقامات امروزه کشور. خوب بیننده عزیز گرامی بار دیگر هم به همه برادران و خواهرانی که در برنامه اشتراک دارند ما 2 تا گروهی 100 نفره تشکیل کردیم یک تاش برای افرادی که امکانی بیشتر دارند میتونن سهم خودشون بگذارند در مبارزه بردن بر علیه ظلم و استبداد 500 یورویی که 50000 روبل می شود و 25000 روبلی که 250 یورو یعنی که اینها به خاطر 1 ساله فعالیت اصلاح امکان دارد یک بیزنسمن میتوند که همین کار انجام بتید این خدره که رحمانوف با مقاماتش پول میتین شما مبارزه نبرید مبارزه رو ما میبریم شما تنها پس از آزادی بیاید در وطن در خارج کشور کار نکنید در وطن کارتون انجام بدید تنها حالا وقتی دستگیری است اون چیزی که میتونید انجام بدید تا اینکه بتونیم بر علیه رژیم خوناشام رحمانوف کارمون انجام بدیم راهی که دولت باید بسازه مردم ساخته ایستنش مکتبی که باید دولت از بیوجت بسازش مردم میسازش ولی ما و شما اگر کارمون انجام ندیم ظلم رحمانوف ادامه میکنه تو مهاجر گشتن میگیری بیزنسمن در خارج کشور بیزنسش انجام میتید برای جایی که در وطنش برای آباد کنه
یعنی که یگان دولیناتیا فقط همون اجازت ساختمانی که معمار متیاج یعنی که میبینه تمام استاندارد جوابگو هست همونو باید بگیره. یگان دولیا دیگه در یگان کس نتیه و یگان کس حقوق یگان چیز از نداره که از اون به هیچ بزنه خانه بگیره یا اینکه پول بگیره ریشه در کار نباشه بیزنس انجام بودی بره یگان مشکل نداری. ولی وقتی که تو یعنی که ظلم میشه ولی در ظلم بازم صبر میکنی میگریزی میره هر کجا که شما برید کار کنید سر اونو نزدیکاتون در وطنن دیدن که پول پیدا کرده اونها رو میزنن میگیرن از دست شما به هر شکل وسیله. همون خاطر یعنی که باید ما و شما در وطنمون بریم کار کنیم. ما و شما رو فقط وطنمون میبرداره وطنی که در اونجا کروپسیا وجود نداره. وقتی که ما و شما در وطنمون باشیم کارمون انجام میدیم. پس برادرانی یعنی واقعا هم مبارزه که میخواید مبارزه برید یعنی که زحمت باید بکشیم تا اینکه در گروه هایی که تشکیل کردیم برای مبارزه سهم خودشون رو گذاشتن. برادرایی که در گروهی 100 نفره هستند 50,000 برادرانی که در گروهی یعنی که بازم 100 نفره که 25,000 میتونند که سهم خودشون رو بگذارن تا اینکه ما بتونیم ان شاء الله در مقابل این رژیم هر چیزی که میتونیم انجام بدیم. و خوب برادرها حالا نوشتن که همون 2 نفر متخصص خوبی تحلیلی لازم داریم. البته تحلیل های چت جی پی تی دمو در کار نیست، محلل باشن و برای اونها حرکت اصلاحات خواهان انشاءالله که برای نوشتن مطالبی که در خود سامانه حرکت جامع شود انشاءالله میتونند که 2 نفر یعنی که به کار بگیریم تا اینکه در مطالبی که آینده نشر می شود در حرکت اصلاحات خواهان سامانه حرکت اصلاحات خواهان یعنی که به کار بگیریم. فعلا 2 نفر هستند برادران ولی 2 نفر دیگر یک تیم مکتمل و کامل یعنی که باید ترتیب بدیم تا که سامانه حرکت هم به کار بدروید. منظور از خوب سامانه حرکت در چی بگیرن دیگر اداره کردن ها چیزی که نشر می شود در سامانه باید که بدوش بگیرن کارشون انجام بدن و انشاءالله یک معاش معین برای اونها هم انشاءالله که جدا میکنیم تا که اونها کار کنن. انا اسدالله نمیتونه فهمیده ایره وقتی که ما میگیم ژورنالیست کار میکنه متخصصی منتج کار میکنه متخصص های دیگری که برای تحلیل هستن کار میکنن برادرانی که در داخل وضعیتشون به یک شکلی هست در بدنشون کفن پوشیده کار انجام میتن اونها کار میکنن. بسیاری از برادران در داخل هستن یعنی که بدون مبلغ کار میکنن و ولی بعضی افرادی هستن که واقعا اونها نیاز به یعنی که مبلغ دارن که تا کارهایی که میگیم انجام باید بدن. ولی بعضی برادرها اینا نمیتونن فهمیدن. ما در نبرد قرار داریم در جنگی که اگر ما در این پیروزی را به دست بیاریم انشاءالله که دید که ما چیزی نشر نکردیم یعنی که اون نتیجه داده است. بدون نتیجه نیست. هیچ کاری که ما میکنیم بدون نتیجه نیست. ولی اگر شما نتیجه رو فکر کنید که رحمان و حالا هست باید نتیجه که ما میکنیم همون مقامات رحمان و زیر سوال بردن حکومت رحمان و زیر سوال بردن است که این کاری کم نیست و این کاری که انجام داده است ما کاری کم نیست و اینها بدون دستگیری ما یگان خوجه خارجی نداریم که خوجه خارجی کاری انجام بتید با ما و اگر که خوجه خارجی پیدا شد میگیم که خوجه خارجی پیدا شده دیگه نیاز به هیچی نداریم تنها مبارزه را نگاه کنید چیکار میکنیم ما. ولی تا به حال ملت باید که همراهی با ما کنه تا اینکه ما بتونیم این ظلم و استبداد از سر این ولی ملت وطن انشاءالله که دور کنیم. پس مبارزه بردن با هر شکل‌های گوناگون می شود، چی با سخن، چی با معلومات دادن، چی با نشر کردن آگاه کردن، چی با کمک مالی، چی با کمک‌های هر شکلی که هست. چرا؟ چون که مبارزه شکل‌های گوناگون دارد که پیروز می شود. فقط با صحبت کردن من یعنی که مبارزه نیست. مبارزه اطراف آن چیزی که ما صحبت میکنیم هست. اگر اون اطراف یعنی که درست شد پس بدانید که موفقیت انشاءالله که در راه است و انشاءالله ما و شما به پیروزی خواهیم رسید. خوب بیننده عزیز و گرامی تا اینجا رسیدیم به قسمت نهایی برنامه‌مون و 334 نفر در نظرسنجی اشتراک کردند. حتی به 300 لایک ها نرسید. لایک ها را گذارید. و یعنی که 276 نفر یعنی که
برادران و خواهران جان برکف لایک های خودشان گذاشتند. لایکاتون گذارید تا سبب بیشتر شدن عدد بیننده و فهمیدن آنچه که ما صحبت میکنیم و آنچه که در موردش میگیم ان شاء الله که مردم بیشتر و بیشتر آگاه شوند و بفهمند. خوب بیننده عزیز گرامی، رسیدیم به نهایت و در این شب خیلی مبارک برای هر یک مسلمان دعا میکنیم که الله سبحانه و تعالی بر هر نفر این ملت شجاعت و ناترسی را عنایت کند و هیچ نفر این ملت دیگر از هیچ ظالمی نترسند و خداوند برای ما شجاعت عنایت کند که در اون شجاعت آزادی این ملت یک جا باشد. الله سبحانه و تعالی هر ظالمی که چون اس یتیم و فی مخوف در وضعیت‌های ناگوار قرار دارند، خداوند یک چنانه که فرعون آیت و نشانه برای آیندگان گرداندی و اس یتیم و فی مخوف آیت و نشانه برای آیندگان بگردان و رمضان رحیم زاده که حالا فعلا در ظلم و استبداد این ملت قرار دارد، خداوند این را هم یک آیت و نشانه برای آیندگانی که میخواهند مقام او را به دست بگیرند، خداوند کریم برای این ملت نشانه های خود در این ماه مبارک برای ما نشان بدی. الله سبحانه و تعالی عزت و شرف برای هر یک نفر این ملت عنایت کن. خداوند تمام زندانیان بیگناه این ملت که در زندانهای رژیم منحوس رحمانوف قرار دارد، خداوند آنها را از سیاهچالهای این رژیم آزاد نما. الله سبحانه و تعالی هر نفری که بر بالای این ملت ظلم و ستم کرده است، جفا کرده است این ملت، خداوند به کیفر اعمالش در نزد این ملت او را به نشان و به نمایش بگذار تا اینکه شفای برای دلهای مؤمنان باشد. و الله سبحانه و تعالی فرزند این ملت در گفتن سخن حق ناترس بگردان و در ابلاغ رسالتی که یک ملت میتواند برای وطن و دولتش انجام دهد، خداوند ما را استوار و ثابت قدم نگاه دارد. الله سبحانه و تعالی هر نفری که خیانت به وطن و ملت در اون وجود دارد، الله رسوا و روسیاهش بگردان و هر نفری که با نام خدمت به وطن ولی خیانت دارد، الله چهره اصلی اون را هم برای این ملت و مردم به نمایش بگذار. ای الله تو قادر هستی، ای الله تو توانایی، ای الله همه آنچه که امکان انجام شدنش وجود دارد با یک امر کن فیکون تو اون انجام میگیرد. ای بار خدایا در این شبهای بزرگ دعاهای ما مردم مظلوم تاجیک و اجابت و انابت بگیر. خدایا خداوند کریم، دعاهای این ملت مظلوم که در ساعات اجابت دعا چه در وقت افطار و چه فعلا که در دل شب قرار داریم و دعا می نماییم، ای الله بر این ملت رحم کن و همه آنچی که از دست ما این نامردان و این ظالمان و این خدا به خبران گرفتند بار دیگر برای ما بیده. ای الله تو به این قادر هستی. ای الله رحمان هرگز تو را عاجز کرده نمیتواند. ای الله امر تو میان کن فیکون هست. خدایا خداوند کریم، یک نمونه برای نشانه و یک آیت برای آیندگان بکن که چون رحمان و دیگر هیچ نفر نتواند بالای این ملت ظلم و ستم کند. ای الله هر نفری که بالای ملت دوبینکه و سلاح می بردارد، خدایا خداوند کریم اون دوبینکه و سلاحش یک چیز آلت بگردان که بر علیه خودش تمام شود. و هر نفری که بالای ملت ظلم دارد، ستم دارد، ای الله تو از ما انتقام بگیر و انتقام تو و اخذ عزیز مقتدر است و ما ایمان داریم که تو کامل میتوانی همه آن ظالمانی که در وطن ما ظلم دارند بالای بندگان تو، خداوند آنها را خوار و ذلیل و رسوای این دنیا و سرای آخرت بگردان. و تمام مادران و خواهرانی که در انتظار شوهرها، برادرها، فرزندهای خود هستند و انتظار افراد از عائله خود هستند، خدایا خداوند کریم رحم بر حال این مادران و خواهران و دختران ملت بکن و آنانی که از آنها دور هستند ولی با علتهای امنیتی که این اس مخوف پلیدی لعین آنها را ممنوع الدخول کرده است، خدایا خداوند کریم خود اس یتیم فی پلید را به کیفر اعمالش برسان و شفای برای صدور مؤمنان بشود. ای بار خدایا در این دل شب از تو میپرسیم، جز تو
هیچ جای دیگری نداریم، هیچ مأوای دیگری نداریم، هیچ جای شکایت کردن جز به درگاه تو نداریم. ای الله پاک، این ملت را بار دیگر شکوه و شهامت و عظمت و آنچه از دست داده است آن را برایش عنایت بکن. خدایا خداوند کریم، از دامان زن و مادر این ملت فرزندان جسور و ناترس برای این ملت اعطا کن تا اینکه توانند آزادی این ملت را برای تمام این ملت آنها انجام دهند. خدایا خداوند کریم، هر فرد این ملت که تمنای آزادی و تمنای این که از این طاغوت، از این ظالم، از این بدبخت میخواهند نجات بیابند، خدایا خداوند کریم این آرمان و این آرزو و این رؤیای نیک را برای ما حتما در این ماه مبارک رمضان که از تو ای الله طلب می نماییم برایمان عنایت کن. ای بار خدایا، آنقدر ما را ظلم کردند، کشتند، بدرغه کردند، مهاجر کردند که این ملت دیگر مدار و یارای ایستادگری بودن را ندارد، ولی تو به حول و اراده خودت آن قوتی که از لدن و آن قوتی که تو میتوانی برای هر یک فرد این ملت عطا کنی، ای الله برای ما آن قوتی ایستادگری در مقابل این رژیم را برای ما عنایت بکن تا اینکه در مقابل این رژیمی گستاخ و پلید و این رژیمی که بالای ملت ظلم دارد، ای الله ما را اون قوت و توان عنایت کن و هر برادر و خواهر مبارزی که در مقابل این رژیم ایستادگری می نماید برایش عزت شرف در این دنیا و آخرت ای الله عنایت کن. و حالا امروز است که از برادران و خواهران مخالف ترس دارند چون زیر ظلم قرار دارند. ای الله این محبتی مبارزان را بر ملت بیشتر و محبت ملت را بر مبارزان بیشتر بگردان. تو به این قادر و توانایی. ای الله ترس را، ای الله آنچه که این ملت از این ظالمان میترسند از دل ما هر چیز زودتر دور کن تا اینکه بتوانند در مقابل این ظالمان با قوت و حول و اراده تو ایستادگری کامل نمایند. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.